دوستانی که با من آشنایی دارن که هیچ، اون دوستانی که آشنایی ندارن، دنیای فناوری اطلاعات بزرگ هست و کافی هستش که یه سرچ بکنن، زمانمون رو به این مورد اختصاص ندیم. خب بیایم راجع به، من اسلاید رو باز بکنم، اسلاید رو شیر بکنم، یه توضیح بدم دوستان، چون ممکنه همتون یه سری سوالات داشته باشید. 240-50 نفر الان آنلاین هستن. خودش یک رکورد هست برای برگزاری یک سمینار تخصصی. بهتون تبریک میگم که تو داخل این سمینار هستید. هر کدوم از عزیزان اگر من فقط کافی باشه یک سوال یس نو ازتون بپرسم، 240 حداقل ثانیه میره. خب پس این اجازه رو در واقع بدید به ما که تا زمانی که پرسش و پاسخ هستش و قرار هستش اتفاق بیفته، ما در واقع چیز بکنیم، کامنت ها رو میبندیم، سمینار رو برگزار میکنیم ساعت 9. حالا برای ناهار و نماز که میخوایم تعطیل کنیم سمینار رو 10 دقیقه، سوالاتتون رو آماده بکنید، بعد ارسال بکنید و ما یک نیم ساعت سعی میکنیم تا زمانی که در واقع کشش داشته باشیم آخرش پرسش و پاسخ همه عزیزان رو تا جایی که بتونیم پاسخ میدیم. اگر سوالتون رو دیدید توی این سمینار جواب داده نشد، یک بزرگواری بکنید و سوالتون رو یادداشت بکنید، برای فالنیک پیج اینستاگرامش میتونید ارسال بکنید یا پیج خودم، مشکلی نداره و در اسرع وقت سعی میکنیم که در واقع پاسختون رو بدیم. این پس به این شکل. خب بله الان دیگه آموزش در جریانه. یه لحظه عذرخواهی میکنم من برای اینکه با دوستان در ارتباط باشم. ایران هست و کلی مشکلات ارتباطی خدا بخواد. خب خدا بخواد مشکل برطرف شد و منم وی ام هام رو فعلا یه ذره آماده کنم اینا لود بشن تا خیالمون راحت باشه که بتونیم سمینارمون درست برگزار بکنیم، اختلالی نداشته باشیم تو این حین. خب من وی ام هام رو دارم تو این لحظه عذرخواهی میکنم که تایمتون داره گرفته میشه، روشن دارم میکنم که زابیکس هم پنلش رو تو این حین داشته باشیم. خب بریم سراغ اسلاید که میخوایم روش بریم جلو و من شیرش بکنم این اسلاید رو که داشته باشیم و روش بریم جلو. صدای من الان واضح هستش، مشکلی نداریم. فایل ها رو هم اینجا آپلود کردیم دوستانی که سوال دارن، هم در واقع توی در واقع به دوستان فالینگ میتونید پیام بدید، جای دیگه هم براشون فرستادم که بیارن روی در واقع بهتون بدن. خب من اسلاید رو باز کنم، یه کانفرم بگیرم که اسلاید من رو میبینید. اشتراک گذاری صفحه، اینتایر اسکرین رو میزنم. چیزی افتاد خدا بخواد. خب الان دسکتاپ من رو دارید. من فول اسکرین میکنم. یه کانفرم به من بدید که فقط این رو میبینید، من باقی ماجرا رو ببرم جلو. میبینید؟ بسیار عالی. خب من روی همین میرم جلو، ادامه ماجرا رو در واقع میبریم جلو. فول اسکرینش بکنیم که همگی از این استفاده کنن. خب مجدد پس از صفر شروع بکنیم اینجا و سلام و عرض ادب و احترام برای اینکه فیلمتون در واقع خوب در بیاد، بتونید بعداً از این قسمت نگاه کنید. به سمینار زابیکس خوش اومدید. هدف ما از این سمینار این هستش که شما نرم افزار مانیتورینگ شبکه و اپلیکیشن های زابیکس رو بشناسید، بدونید محیط کاریش به چه شکل هست، آیا مناسب شما هست یا نه و مقایسهش کنید با سایر نرم افزارهای مانیتورینگ و خیلی از بحث های دیگه‌ای که قطعا برای شما جذاب خواهد بود. بدون مقدمه زیاد بریم سراغ این که اصلا زابیکس چی هست. خب تاریخچش زیاد مهم نیست، همینو بدونید که سال 2001 اومد و به صورت شخصی ارائه شد و الان با ظهور در واقع یک تخصص، یک در واقع فیلدی به نام دیوآپس محبوب شد و الان خیلی از سازمان ها با در واقع در نظر گرفتن اینکه یک نرم افزار رایگان هستش در واقع بیشتر ازش استفاده دارن میکنن و به سمتش میرن. خب اوپن سورس هست و شما میتونید برای خودتون کاستومایزش بکنید، هرچند همونطوری که خیلیا میگن که لینوکس رو کاستومایز میکنیم، کمتر کسی این رو کاستومایز میکنه و دلخواه سازی میکنه متناسب با نیاز شبکش، ولی خب هست. چه چیزهایی رو برای ما مانیتور میکنه زابیکس؟ اینفراستراکچر یا زیرساخت‌های شبکه‌مون رو، سرورهامون رو، امواج و ماشین‌های مجازیمون و سرویس‌های کلاودمون و ایرانی خارجی، همه چیز اینها رو میتونه مانیتور بکنه.
اپلیکیشن ها و سرویس ها رو هم میتونه مانیتور بکنه. برای این مثال حالا میریم تو قسمت مفهومی داره زابیکس به نام اینتگریشنز. تو اینتگریشن یا یک پارچه سازی شما میتونید به زابیکس اپلیکیشن های مختلف رو معرفی کنید که بتونه مانیتورش بکنه. اوکی، اینو بهش میگن اینتگریشن که میریم توی سایت زابیکس اینها رو با هم میبینیم. مثلا MS SQL سرور رو میتونه انقدر در واقع جزئیاتش رو مانیتور بکنه در حد اینکه شما داخل دیتابیس های SQL سرور مایکروسافت کوئری بگیرید یا داخل دیتابیس های MySQL کوئری بگیرید. در این حد میتونه ریز بشه. خب میگه ویرچوال ماشین ها رو من تو پنلم، چون همه اینا رو توی لابراتوارم دارم، بهتون نشون میدم. انواع هایپروایزر ها رو میتونه مانیتور بکنه، پروکسموکس، KVM از لینوکس گرفته، ES6، vCenter، Hyper-V و حالا داکر و چیزهای دیگه، حالا مفاهیم کانتینر رو اینا همه رو میتونه مانیتور بکنه. تحت لیسانس گنو ورژن 2 داره ارائه میشه و یک راهکار یک پارچه است. منظور از این که میگیم آل این وان یا راهکار یک پارچه این هستش که رو انجام میده، هم هشداری رو انجام میده، هم در واقع ترجمه فارسیش، چون آقای حداد عادل اشاره کردن که حتما فارسی رو پاس بذاریم، ویژوالیزیشن میشه بصری سازی. پس ما توی زابیکس بصری سازی رو هم داریم، هرچند که زابیکس در این قسمت از نظر من یکی حداقل خوب کار نکرده و شما در واقع به عنوان مکمل میتونید از یک ابزاری به نام گرافانا برای اینکه گراف های زیباتری داشته باشید، جلوه بصری زیباتری داشته باشید استفاده بکنید. خب ماهیت زابیکس هم در واقع کشور لاتویا هستش و مقر اصلیش هم در کشور لاتویا هست، هرچند الان بهترین زابیکس کارهای دنیا در واقع توی برزیل هستند، اونجوری که در واقع توی تحقیقات من و ارتباط گیری های من بود توی برزیل هستن. این کلیات این که زابیکس چی هست. خب حالا یه چیزی که خیلی مهم هست و متاسفانه اصلا توجه نمیشه و شما باید تو این سمینار که دارید به این موضوع دقت میکنید باید به این موضوع توجه بکنید تا سرتون کلاه نره. خب دوستان، زابیکس مثل سیستم عامل های اوپن سورسی مثل اوبونتو این چیزا یک نسخه استاندارد ادیشن داره، یه نسخه لانگ تایم ساپورت یا استیبل ورژن. حالا من میخوام واژه انگلیسی بکنم ولی واقعا چی بگیم، بذار اینجوری چرخه زندگی و سیاست های ارائه زابیکس، این ترجمه این جمله میشه. ببینید شما میرید داخل سایت زابیکس میرید ورژن 6.2 6.4 مثلا 6.7 فلان، این یعنی چی؟ من از کدوم نسخه باید استفاده بکنم؟ خب ماهیت اینه که زابیکس به دو حالت در دو وهله زمانی مختلف دو تا محصول مختلف ارائه میده. یک محصول لانگ تایم ساپورت میده، یعنی ساپورتش 5 سال طول میکشه. یک محصول استاندارد میده که این هر 6 ماه یک بار ارائه میشه. خب محصول LTS یا لانگ تایم ساپورت زابیکس 1 سال و نیم، هر 1 سال و نیم یک بار ارائه میشه. خب پس ما نسخه زابیکس 5 LTS داریم، نسخه زابیکس 6 LTS داریم و نسخه زابیکس 7 LTS داریم. چه مزایایی دارن؟ بحث نوع پشتیبانی و ماهیت ارائهشون هست. نسخه های استاندارد ادیشن زابیکس که هر 6 ماه یک بار ارائه میشن عملاً بدون تعارف، خب خیلی جاها میخونید برای آزمون خطا هستن، یعنی شما به هیچ عنوان نسخه استاندارد ادیشن رو نباید بیاید نصب بکنید برای سازمانتون. چرا؟ چون طی 6 ماه بعد از ساپورت زابیکس خارج میشه و شما باید به نسخه LTS آپگرید کنید، یا ریسک این رو باید قبول بکنید که زابیکس شما هر 6 ماه یک بار آپدیت بشه، خب یعنی بیاید از نو آپدیت بکنید به نسخه جدید بیاید، یا اینکه نسخه LTS استفاده کنید که 5 سال ساپورت داره. حالا ساپورتش به دو شکل هستش. ما یک بحثی داریم به نام فول ساپورت که مشکلات عمومی که زابیکس داره، مشکلات امنیتی که داره و مشکلات حساسی که زابیکس داره توی تایم فول ساپورت در واقع زابیکس ارائه میده. خب و یک بحث لیمیتد ساپورت داریم. لیمیتد ساپورت در حد مشکلات امنیتی و مشکلات اولیه زابیکس، چیزی رو داخل کد تغییر نمیده. خب حالا چه اتفاقی میفته وقتی شما نسخه LTS زابیکس رو تهیه میکنید؟ یعنی 1 سال و نیم یک بار وقتی میاد، این نسخه تا 3 سال فول ساپورت داره، یعنی تا 3 سال زابیکس میگه من اینو کداشو
تغییر میدم، مشکلات امنیتی و باگ‌هاشو برطرف میکنم. ولی وقتی نسخه های در واقع استاندارد ادیشن که هر 6 ماه یک بار میاد بیرون رو تهیه بکنید، خب مثلا زابیکس 6.2 زابیکس 6.4، خب میگه اینا لیمیتد ساپورت، فقط اگر مشکل امنیتی داشته باشه تغییرش میدم، هیچ کدی رو تغییر نمیدم. پس اینو باید بپذیرید. حتی میریم جلوتر داخل سایت زابیکس میبینید که چه اتفاقی افتاده. زابیکس خودش دوره هاش رو همین الان که نسخه 7 LTS رو ارائه داده بلافاصله تغییر نداده نسخه جدید رو بیاد بگه. خب یعنی بگه من دوره ها مبتنی بر 7 LTS میگم، نه، هنوز که هنوزه نزدیک 1 ماه هستش که نسخه 7 LTS زابیکس ارائه شده، خود زابیکس دوره هاشو مبتنی بر نسخه 6 LTS داره ارائه میکنه. پس حواستون باشه اگر میرید جای پروژه‌ای قرار هست انجام بدید، اگر جای قرار هستش آموزشی ببینید، این در واقع 6.2 6.4 7.2 7.4 اینا چیزی نیست که زیاد بخواید بهش اهمیت بدید و معنی و مفهومی هم نداره. اگر کسی واقعا داره نسخه 7 میگه یا نسخه 6 LTS میگه، اون ریزکاری هایی که آپدیت زابیکس داشته رو باید توی دورش یا توی در واقع سناریوهاش داشته باشه، وگرنه هنوز که هنوزه زابیکس 6 LTS تا ساله. اجازه بدید من برم اسلاید بعدی که بهتون نشون بدم. خب این همون مفهومی از هر 6 ماه یک بار یک نسخه استاندارد میاد، 1 ماه هم تازه 1 ماه، تو اون 6 ماه 1 ماهش لیمیتد ساپورت هستش، ولی نسخه LTS میگه 3 سال فول ساپورت دارم، 2 سال لیمیتد ساپورت دارم، یعنی عملا 5 سال. خب الان با این تفاصیل که ما فهمیدیم، ما فقط نسخه های LTS رو نصب میکنیم. اگر دقت کنید اوبونتو و خیلی از سیستم عامل های اوپن سورس دیگه هم یک LTS دارن، لانگ تایم ساپورت، پشتیبانی طولانی مدت دارن. اوکی، خب این هم از این. بریم اسلاید بعدی، من یه توضیحی بدم اینجا. خب اینجا اومده یک مقایسه کرده نسبت به نسخه LTS زابیکس و نسخه استانداردش. عجله نکنید دوستان، ممکنه بعضی از این واژه ها و اینکه هی زابیکس میکنن براتون عجیب و غریب باشه. الان نسخه ای رو میرسیم، ما پیش فرض میگیریم که شما میدونید مانیتورینگ شبکه چی هست و داخل این سمینار شرکت کردید و یا با یک نرم افزار مانیتورینگ کار کردید یا دغدغه این راه اندازی رو دارید. حالا میخواید بدونید که از زابیکس استفاده بکنم یا نکنم، یا دوستان خودشون مدیرای شبکه این هستن که از زابیکس استفاده کردن. ما مجبور هستیم به شکل این در واقع سمینار رو برگزار کنیم که طیف گسترده‌تری رو پوشش بده. خب اینجا اومده مقایسه کرده تو این جدول، در واقع اینا جدوله که خودم مقایسه کردم دیگه، مقایسه نکردم. مزایا و در واقع مزایایی که کجا از چه نسخه استفاده بکنم. مثلا اومده گفته اینجا اگر کدومشون برای سازمان‌های بسیار بزرگ و کلان خوبن، میگه قطعا نسخه LTS هر 1.5 سال ارائه میشه نسخه جدیدش، ولی این در واقع نسخه استاندارد هر 6 ماه و هر 6 ماه شما باید آپگرید بکنید. این برای بیزینس های کلان. بچه اینم نکته قشنگیه، میگه اگر بیزینستون یک شبکه کوچولو موچولو هستش اشکالی نداره، هر 6 ماه میای آپگرید میکنی، ولی وقتی داری راجع به هزاران VM صحبت میکنی، هزاران سیستم صحبت میکنی، 10,000 نود صحبت میکنی، دیگه نمیتونی هر 6 ماه یه بار ریسک در واقع تغییرات رو بپذیری. پس اینها چیزایی هستش که بین تفاوت نسخه های زابیکس باید در نظر بگیری. خب ساپورتش رو بررسی کرده، میگه خب این 5 سال در مجموع 3 سال فول ساپورت داره و 2 سال لیمیتد ساپورت داره، ولی این فقط 1 ماه لیمیتد ساپورت داره. عملا استاندارد ریلیز دوستان فقط من میگم آزمون خطاست. قطعا چه چیزایی بیشتر تست شده؟ خب لانگ تایم ساپورت ها در واقع بیشتر تست شدن، باگاشون در اومده و این به شکل. خب ولی از یه طرف میگیم چرا از نسخه استاندارد پس ارائه میشه؟ بیمار نیست زابیکس، بیمار نیست. میگه نسخه های جدید رو میگم که قابلیتاشو بگیرید، تست بکنید، خطاها رو گزارش بدید که در نسخه LTS من این باگ ها رو برطرف کرده باشم. حالا چون من هم مایکروسافتی هستم هم در واقع لینوکسی و سال تو هر دو تا حوزه کار کردم، یک تجربه میگم. مثلا الان ویندوز سرور 2025 داره میاد. آیا تا میاد ما باید نصب بکنیم؟ یک اشتباه محض هستش. نظر و تجربه شخصی من در حوزه مایکروسافت این هستش که هر سیستم عامل جدیدی که اومد حداقل 2 سال بعد برای سازمانتون اقدام بکنید که اون رو نصب بکنید. 2 سال باگ ها در واقع گزارش میشه به اون شرکت سازنده، باگ های اساسی رو حل میکنه و با آپدیت ها یک سیستم عامل در واقع استیبل یا قابل اعتماد به شما ارائه میشه. توی زابیکس هم
همین موضوع صادق هستش. حالا شما میتونید توی لابراتوارتون برید سیستم عامل جدید، سرویس جدید رو نصب بکنید، باکاش رو پیدا بکنید، اما اینو تو محیط عملیاتی نباید بیارید و موضوع بحث ما هم موضوع عملیاتی هستش. خب این اولین باری بود که فکر می‌کنم داخل یک سمینار راجع به چرخه در واقع ارائه زابیکس و ریلیز پالیسی صحبت شد که شما دید داشته باشید از چه نسخه‌ای باید برای خودتون استفاده کنید. پس اگر من الان اومدم داخل لابراتوارم از نسخه 6 LTS استفاده کردم، به این معنی نیستش که آپدیت نیستم، به معنی این هستش که بر اساس یک استاندارد در واقع تحلیل شده دارم این برخورد می‌کنم و اینکه سریع بیام یه نسخه جدید نصب بکنیم در واقع زیاد معنی نداره. خب این رو هم بحث این رو نوشته بوده. حتی زابیکس 5 نسخه LTS تا همین امسال 2023 که حالا گذشتیم سال پیش میشه تقریبا ساپورت داشته. خب و زابیکس 6 LTS تا 2025 ساپورت داره. حالا اون دوستانی که میان 6 و 4 الان درس میدن 6 و 4 2023 اوت اف ساپورت شد، تموم شد. خب لیمیتد ساپورتش هم 1-2 ماه دیگه فکر کنم تموم شده باشه. اینم از این از ارائه زابیکس. خب حالا بیایم صحبت کنیم راجع به این که بهترین ابزار مانیتورینگ شبکه چه چیزی هست. الان چیزی که براتون لود میکنم نتیجه نزدیک به فکر میکنم 3-4 روز در سایت گارتنر بالا و پایین کردن هست تا یه همچین نموداری رو برای شما آماده بکنم که داخل دورم قرار دادم. توی این نمودار بر اساس آمار گارتنر، اینا آمار من درآوردی نیست و در واقع مقایسه نرم افزارهای مانیتورینگ مختلف از نظر وبسایت گارتنر هستش. خب گارتنر میاد برای رتبه بندی هر کدوم از محصولات یک سری پارامترها میذاره، تعداد گزارش هایی که راجع به نصب اون نرم افزار بوده و راجبش نظر دادن. خب به صورت کلی چه نمره میدن، روی سرورها چه اتفاقی میفته، نتورک، استوریج ها، دیتابیس رو مانیتور میکنه، هایپروایزر ها، قیمتش، نحوه پیاده سازیش، آموزشش، در واقع پشتیبانی کردن از سرویس های مختلفش و پشتیبانی از کاربرها و چیزهای دیگه. میاد یک گرید میده. خب بر اساس این اومده رتبه بندی کرده. خب و من 1 تا 10 این نرم افزارهای مانیتورینگ رتبه بندیش در دنیا هست که زابیکس اینجا رتبه 3 رو میگیره. حالا آیا به این معنا هستش که زابیکس رتبه 3 دنیا هست؟ خب کافیه فقط نه، این معنی نداره. اینجا بر اساس تعداد ریویو ها ما در نظر میگیریم. خب 537 نفر اومدن راجع به پسلر PRTG صحبت کردن، 480 نفر راجع به اوپن منیجر، فقط نزدیک 300 نفر راجع به زابیکس اومدن نظر دادن. خب پس این یک آمار حدودی هست. مثلا مظلوم اینجا اسکام یا سیستم سنتر اپریشن منیجر مایکروسافت 94 نفر اومدن، یا خیلی از نرم افزارها اصلا اینقدر پایین هستن که نمیشه راجع بهشون صحبت کرد. من اونایی که خیلی تاپ هستن نمرهاشون رو ثبت کردم اینجا. این جدول رو جای دیگه پیدا نمی‌کنید، من براتون شیر می‌کنم تا بتونید پیدا بکنید. خب بیایم بررسی کنیم. پس از 5 هم هستش نمرهشون. چرا میگید 4 خورده؟ از 5 نمره. خب یعنی 5 ستاره است، میانگین این 5 تا ستاره هر کس داده این برآورد شده. نه چرا از 4 می‌بینیم بالاتر از 4 نداریم؟ به خاطر همین است. حالا این نمره کلی یعنی اوپی منیجر و PRTG خب از نظر گارتنر رتبه یکسانی دارن، یا زابیکس حتی دیتا داک هم رتبه 4.5 رو داره. خب این آمار کلی، یعنی شما میتونید مقایسه بکنید، اما واقعا میشه به این آمار استناد کرد؟ واقعیت ماجرا اینه که خیر، نمیشه استناد کرد. من یک اوورویو کلی گذاشتم، چیزی به نام بهترین نرم افزار مانیتورینگ دنیا وجود نداره دوستان. شما بر اساس نیازتون، تخصصتون، اندازه شبکتون، بودجهتون و خیلی از فاکتورهای دیگه میایید انتخاب میکنید. برای مثال از نظر من جلوه و زیبایی که اوپی منیجر شرکت در واقع منیجینگ ارائه میده که در واقع زیر مجموعه زوهو هستش خیلی قوی تر از مثلا زابیکس هست. اما این دوتا مثلا ویندوزی هستن، زابیکس دانش لینوکسی میخواد. از نظر استیبل بودن و خیال راحت به قول خودمون کانفیگ کن چال کن، خب اون سیستم در واقع سرویس های مانیتورینگ در واقع لینوکسی استیبل تر هستن. من به شخصه با غیر از دیتا داگ و
دایناتریس و VMware Area Operations اینا با بقیه این در واقع مجموعه 10 تایی کار کردم. من PRTG رو توی یه مجموعه خودروسازی در واقع پیاده سازی کردم توی ایران. اوپی منیجر رو در سازمان راهداری پیاده سازی کردم. زابیکس رو نمیتونم بگم کجا پیاده سازی کردم چون به تازگی بوده این سرویس. طبیعتا من تجربیاتی که میتونم به شما بگم اسم سازمان رو بیارم مربوط به حداقل 10 سال پیش باید باشه. چرا؟ چون ما یه قراردادی داریم به نام قرارداد عدم افشا. فقط اون سازمانایی میتونیم نام ببریم که 10 سال از سابقه انجام اون پروژه گذشته باشه. سولاروینز رو پیاده سازی کردیم برای بانک سپه بود اگر اشتباه نکنم. اسکام رو برای شرکت سابکو پیاده سازی کردیم. و حالا من تجربه شخصی خودم رو میخوام بگم دوستان. زابیکس رو برای مانیتورینگ هایپروایزورها مثلا چی بگم، مثلا VMware داکر یا مثلا هایپر وی مایکروسافت توصیه نمی کنم. خب یه جورایی زیبا نیست. خب از نظر زیبایی کلا زابیکس مشکل داره. زابیکس یه چیز زمختی هستش برای کار کردن بدون تعارف. افراد و دوستانی که میخوان زابیکس کار بکنن باید این رو مد نظرشون داشته باشن که یه مقدار سخت هست کار کردن با زابیکس. دانش و پیش نیاز لینوکسی قطعا میخواد که بتونید پیاده سازیش بکنید وگرنه به مشکل میخورید. از طرفی دوستان مثلا محصولی مثل PRTG و اوپی منیجر راه اندازی پیاده سازیشون مثل سولاروینز و چیزایی چون ویندوزی هست خیلی خیلی ساده تر از زابیکس هستن. زابیکس یه تانکه، خب باید بتونید باهاش کار بکنید، ولی وقتی که تونستید باهاش کار بکنید دست و بالتون رو انقدر باز میذاره که نمیدونید چه کاری میشه باهاش کرد. یعنی واسه خودتون خلاقیت به خرج میدید. مثال دارم میگم، حتی برای من امروز حالا اون تمپلیت ها یا اون اینتگریشن هایی که برای زابیکس ساختم رو در اختیارتون قرار میدم. مثلا من اومدم دیدم که زابیکس برای سرویس مایکروسافت DNS سرور چیز نداره، مانیتورینگ نداره، نمیتواند در حال حاضر مانیتورینگ بکنه. DHCP نمیتواند. چون دانششو داشتم اومدم چیکار کردم؟ با استفاده از تحلیل لاگ اومدم برای خودم یک مکانیزمی درست کردم که بتوانم این رو مانیتور بکنم. این رو خیلی از نرم افزار مانیتورینگ ندارن و این لذت بخشش میکنه. اوکی، پس زابیکس یک غول هست. اگر شرکتتون کوچیک هست، تعداد کلاینتاتون کم هست، تعداد سرورهاتون کم هست، یا اصطلاح ما توی زابیکس میگیم هاستاتون کم هست، من به شخص توصیه نمی‌کنم زیاد درگیر زابیکس بشید. اما اگر محیطاتون انترپرایز و بزرگ هستش قطعاً زابیکس یک انتخاب عالی میتونه باشه. خب و به نسبت دوستان این رو هم تو آمار داشته باشید، گارتنر سالهاست وجود داره. این که میبینید تعداد و رنکینگ و اینها داریم مقایسه میکنیم دیگه، الان شما فاکتورهای مقایسه رو تو این جدول دارید میبینید که به چه شکل است. وقتی داریم میگیم زابیکس خب به نسبت عمومی شدن و در واقع محبوب شدن جدیدتر از PRTG و اوپی منیجر هست و در عین حال شرکت زابیکس یه شرکت جدیدتری هست، بیزینسی نیستن زیاد زابیکسیا. خب اوپی منیجر و PRTG دو تا غول نرم افزاری پشتشونن که ساپورت میدن ازش، یا اسکام یا VMware یا اینا همشون شرکت پشتشونه، ولی زابیکس نه. حالا نمیدونم امسال کدومتون رفتید نمایشگاه GTX دبی؟ قرفه زابیکس رو اگر با قرفه اوپی منیجر زوهو مقایسه میکردید تازه متوجه میشید چه شرکت‌های پشت اینا هستن. یعنی عظمت قرفه ها رو ببینید. و زابیکس یک شرکت اوپن سورسی هست که خودت میتونی کاراتو انجام بدی. خب سخت هست یادگیریش بدون تعارف، سخت هست پیاده سازیش، ولی وقتی دستت اومد کارهایی میتونی باهاش بکنی که بدون تعارف با هیچ نرم افزار مانیتورینگ دیگه‌ای نمیتونی انجام بدی. پس تعریف بهترین نرم افزار مانیتورینگ ابزار مانیتورینگ شبکه چیز کلا نادرستی است و ما باید حتما فاکتور انتخاب داشته باشیم. خب بریم اسلاید بعدی ببینیم که چی قرار هست بگیم. خب معماری زابیکس رو بیایم بررسی کنیم که زابیکس معماریش به چه شکل است. خب دوستان زابیکس تیکه تیکه است، یک محصول اوپن سورسی هست که تیکه تیکه است. یه رابط کاربری داره، گرافیکشه. خب بهش قدیما میگفتن حالا وب اینترفیس، یو آی، فرانت اند هم میگن، وب اینترفیس هم میگن. اون چیزی که شما از زابیکس دارید میبینید همون فرانت اند هست. خب یک انجینی داره که دیتا یا همون در واقع پروسسینگش رو انجام میده. انجین بهش میگن، اپلیکیشن هم بهش میگن. من این اسلایدی که ساختم داخلش اسمهای مختلف اون در واقع قسمت زابیکس رو هم دارم. پس یک معماری 8 تایی داره زابیکس. خب یو آی داره، رابط کاربری،
سرور داره که اون اپلیکیشنشه، بانک اطلاعاتی یا دیتابیس داره که قرار ذخیره کنه دیتا رو داخلش و محدود به این نیست. چرا من داخلش باز نکردم؟ محدود به این نیست چه نوع بانک اطلاعاتی باشه. شما هر بانک اطلاعاتی اوپن سورس رو میتونید برای زبیکستون استفاده بکنید. خب اما منطقی باشیم، من درآوردی کار نکنیم. بعضی جاها میان برای اینکه وابستگی ایجاد بکنن از بانک‌های اطلاعاتی عجیب و غریب استفاده میکنن. خب ساده ترین چیزی که میتونید استفاده کنید ما اسکیل استفاده بکنید یا MariaDB استفاده کنید که بتونید ازش در واقع راحت استفاده بکنید. زبیکس دیتا رو میاد جمع آوری میکنه از مفهومی به نام هاست، از اون جاهایی که مانیتور میکنه. این دیتا به دو شکل جمع آوری میشه، یا از طریق یک نرم افزاری که روی اون هاستمون نصب میکنیم، ویندوز، چه میدونم اندروید، یونیکس، لینوکس، ویندوز، هر چیزی هست، یک ایجنتی رو نصب میکنیم مثل مکانیزم کاری اکثر نرم افزارهای مانیتورینگ دنیا، بهش میگن ایجنت. حالا مود کار کردنش کاری نداریم. به این ایجنت کالکتورز هم میدن، کریرز هم میدن. کالکتورز یعنی جمع آوری کننده، کریرز یعنی حمال. حالا حمال نگیم، بگیم حمل کننده. خب حالا این از این. پس یک قسمت دیگه هم میشه ایجنت. ما یه بحث دیگه داریم به نام پراکسی. پراکسی یعنی واسط. خب بعضی اوقات واسط یعنی چی؟ یعنی که ببینید شما فرض کنید که یک سازمانی دارید، مثلا یه مثال نوعی میزنم، مثلا سازمان تامین اجتماعی کشور توی تهران دیتا سنتر اصلیش هستش 20 تا 32 تا شعبه در کل کشور داره. هر کدوم از این شعبه ها مثلا 10 تا سرور دارن برای خودشون. مثلا چقدر میشه؟ من حالا الان نه به ریاضیاتش گیر بدید، نصر ریاضی بلد نیست. مثلا 2000 تا هاست میشه که قرار این زبیکس ما در تهران اینا رو مانیتور بکنه. خب من اگر قرار باشه هر روز 2000 تا در واقع دیتای مختلف از طریق ایجنت هایی که نصب شدن در سطح کشور توی شبکه ونم دریافت کنم، ترافیک شبکه ون من الکی داره هدر میره. میام چیکار میکنم؟ توی هر کدوم از شعبه های خودم در شهرستان هام میام توی دیتا سنترش یک زبیکس پراکسی نصب میکنم. زبیکس پراکسی به جای اینکه در واقع هر کسی مستقیم با سرور اصلی من ارتباط بگیرن، چه اتفاقی میاد؟ به صورت واسط عمل میکنه. دیتا رو از اون شهرستان میگیره، تو خودش نگه میداره، در قالب یه تیکت یا یک در واقع ارسال کنه برای زبیکس. به جای اینکه 2000 تا در روز دریافت کنم میشه 32 تا. در این حد تفاوت میکنه. خب من ساده دارم میگم که درکش راحت باشه. پس من برای شرکت های شعبه هایی که دارم خارج از ایران، داخل ایران، شهرستان ها فلان، میام از مکانیزم پراکسی های زبیکس استفاده میکنم که همونطوری که ایجنت ها اکتیو و پسیو دارن راجبشون صحبت میکنیم که مفهوم چیه، پراکسی هم دارن. این رو در اصطلاح میگن دیستریبیوتد مانیتورینگ یا مانیتورینگ توزیع شده. یه تعریف دیگه ای دوستان از دیستریبیوتد مانیتورینگ وجود داره که بذار همینجا که هستیم بگم. اینه شما هر کدوم از این 8 تا رو، حالا کورش اگر بخوایم فرض بگیریم 4 5 تا رو، 4 5 تا قسمت اصلی زبیکس رو میتونید تو 4 5 تا سرور مختلف نصب کنیم. یعنی یه دونه سرورمون یو آی مون نصب کنیم، یه دونه سرورمون انجینمون نصب کنیم، یه دونه سرورمون دیتابیس اون باشه و چیزهای دیگه. مثلا 3 تا سرور برای زبیکس هم میتونید همه اینا رو یک پارچه داشته باشید. خب بعضیا میان اون تعریف جدا نصب کردن هم میگن دیستریبیوتد مانیتورینگ، در صورتی که زیاد درست نیست. دیستریبیوتد مانیتورینگ در مفهوم پراکسی ها بیشتر مطرح میشه. خب زبیکس یک کار قشنگی که انجام میده، وقتی ایجنت رو نصب بکنید دو تا دستور داره به نام get و sender. شما در واقع دیتای ارسال و دریافتمون رو با این انجام میدیم. حالا اون دوستانی که کار تست نفوذ انجام دادن، ابزار نتکت رو اگر دیده باشی چیزی شبیه ابزار نتکت، خب که میتونید ارسال و دریافت فایل و دیتا داشته باشید که من میتونم از طریق این اسکریپت اجرا کنم روی مقصدم و خروجیش رو بگیرم. در واقع مکانیزم کاری ایجنت ها یه جورایی رو وابسته به این کامند است. قشنگی چی هستش؟ من میتونم، یکی از قدرت های زبیکس اینه که من میتونم بیام یک اسکریپت خاص رو روی ویندوز مثلا پاورشل اجرا کنم، خروجیشو بدم به زبیکس، بگم اگر چنین اتفاقی افتاد مثلا بیا به من نشون بده که چه اتفاقی افتاده. خیلی لذت بخش زبیکس. مفهوم اینتگریشنز چی هست بچه‌ها؟ زبیکس در واقع وابسته به یک مفهوم به نام اینتگریشن است. اینتگریشن یعنی یک پارچه سازی. هر سرویس جدیدی که رو زبیکس ارائه میشه، مثلا شما بذار اینجوری بگم بهتون، MS SQL سرور قبلا توسط زبیکس قابل مانیتور کردن نبود.
یه برنامه نویسی اومد لذت برد گفت آقا بیام بذار من یه اینتگریشنز یا یک در واقع ماژول بنویسم برای زابیکس که این بتواند مثلا دیتابیس های من رو مانیتور بکنه. این رو قرار میده توی سایت زابیکس و شما بعد از اون میاد با نصب کردن اون اینتگریشنز میتونید اون رو نصب کنید. در واقع وقتی من میام صحبت میکنم میگم زابیکس میتواند VMware مانیتور بکند، میتواند دیتابیس مانیتور کند، میتواند CentOS مانیتور کند، میتواند اوبونتو مانیتور کند، هر کدوم از این میتواند تا با یک عنوان در واقع کاری یک اینتگریشن هست، یک پارچه سازی هست که وجود داره. خب بنابراین اگر من الان اومدم خب داخل دورتون یا داخل در واقع اسلاید ها گفتم که یه جا اومدم خودم یک اینتگریشن ایجاد کردم، الان اینتگریشن DNS مایکروسافت توی سایت زابیکس نیست، اینتگریشن DHCP مایکروسافت در زابیکس نیست، اینتگریشن فایروال ویندوز در زابیکس نیست، اینتگریشن اسکیجول تاسک در زابیکس نیست. من اینها رو درست کردم، میرم به زابیکس میگم دوست عزیزم زابیکس عزیزم اوپن سورس بودی، منم حال کردم اومدم برات این کارو انجام دادم، اینم از این. خب یعنی بهش اضافه میکنم به عنوان اینتگریشن. ما یک مفهوم دیگه هم داریم که اکثرا دوستانی که مانیتورینگ کار کرده باشن الان بهتر درک میکنن که زابیکس چیه و کجاش یعنی چی. خب چون با تمام این مفاهیم آشنایی دارم. ما تو نرم افزار مانیتورینگ اکثرا چیزی داریم به نام ایجنت دیگه، همه اوپی منیجر و سولار و همه اینا یه چیزی دارن که نصب بشه دیتا بفرسته دیگه، پس با مفهوم ایجنت آشنایی دارن. ایجنتلس یعنی چی؟ ایجنتلس یعنی من چیزی رو روی اون هدف نصب نمی کنم، دیتا رو میگیرم فقط. خب ایجنتلس مانیتورینگ یعنی من چیزی رو نصب نمی کنم روی هدف، برای من فقط دیتا برای من بیاد. مثال دارم میگم، وقتی من چیزی رو دیوایسی رو از طریق پروتکل SNMP مانیتور میکنم، خب یعنی چی؟ یعنی که چیزی رو روش نصب نکردم، دیتا رو میگم، میشه ایجنتلس. اگر از طریق SSH میتوانم مانیتور بکنم میشود در واقع ایجنتلس. اگر از طریق حالا API که میری جلوتر توی زابیکس ان شاء الله دورهاش میخونید مانیتور میکنم، اون میشه ایجنتلس. یکی از زیبایی‌های کاره که کجا کاربرد داره، شما حتی سیستم عامل ها رو میتونید بدون نصب کردن ایجنتس بیاید مانیتور بکنید. کجاها کاربرد داره؟ جایی که بهتون اجازه نصب کردن ایجنت رو نمیدن. ما بعضی از جاها رو داریم، حالا تو ایران خیلی کمتر دیدم این پالیسی وجود داشته باشه، اما بعضی از شرکت ها میری که حتی اجازه ران کردن یه اسکریپت ساده طبق پالیسیشون رو نمیدن. میگه من هر دیتایی رو که میخوای به من باید بدی، من خروجیش رو بگیرم و برات بفرستم از طریق مثلا یه کامنت. خب اونجا من ایجنتلس مجبورم استفاده کنم. یه چیزی رو اینجا ننوشته و توی تصویر هست، من بذار اشاره بکنم، به نام API. بچه‌هایی که برنامه‌نویس هستن میدونن API چی هست، اما بچه‌هایی که برنامه‌نویس نیستن و در واقع شبکه کار هستن، به زبان ساده بگم که API یا Application Programming Interface این قابلیت رو میده که شما بدون اینکه درگیر پیچیدگی های نرم افزاری یا سخت افزاری یه چیزی بشید، خب به یک چیزی وصل بشید و ارتباط برقرار کنید. دیگه ساده ترین تعریفی که میتونم از API بکنم اینه. برای مثال من برای مانیتورینگ یه چیزی مثل وی سنتر نه ایجنتلس میتونم کار بکنم، ریسک اینو بکنم که SSH رو در اختیار کسی قرار بدم، نه در واقع میتونم بیام روش ایجنتی نصب بکنم. زابیکس ایجنتی برای ES6i نمیده که برم روی ES6 نصب بکنم apt اینستال فران. خب ارتباط گیری من و دیتا گرفتن من از در واقع یه چیزی مثل وی سنتر از طریق API ها هست. حالا قشنگی API چی هست؟ API یعنی که شما به عنوان یک برنامه‌نویس می توانید با زابیکس ارتباط برقرار بکنید و براش اینتگریشن ایجاد بکنید. یعنی الان شما در واقع وقتی میگم زابیکس می تواند وی سنتر یا مجموعه هایپروایزرتون مجازی سازیتون رو مانیتور بکنه، یه بنده خدا اومده لطف کرده که اسمش هم تو صفحه اینتگریشن زابیکس میذارن. معمولا هم همه این اینتگریشن ها رو میذارن داخل گیتاب که برید استفاده بکنید. میاد اون اینتگریشن رو در واقع استفاده میکنه و به وی سنتر وصل میشه. خب این هم از معماری زابیکس چجوری کار میکنه. خب بریم دوباره در ادامه زابیکس آرکیتکچر یا معماری زابیکس راجع به ایجنت ها و پراکسی ها. ما دو تا مود داریم در زابیکس، یا اکتیو یا پسیو. به زبان ساده وقتی راجع به در واقع ایجنت پسیو صحبت میکنیم، خب یعنی اینکه سروره خب هر چند وقت یه بار میاد پیام میده به اون ایجنت، میگه داداش این اطلاعاتی که روش داری به من برای من میفرستی، دمت گرم، اینجوری یعنی سرور به کلاینت میگه لطف میکنی اطلاعاتو برای من بفرستی. خب اما وقتی راجع به اکتیو ایجنت صحبت میکنیم، خود این
ایجنتی که نصب شده طی اینترول ها یا وهله های زمانی مشخصی دیتاش رو برای زبیکس ارسال میکنه که حالا اینجا 150 و 151 پورت هایی هست که داره استفاده میشه این وسط. خب اجزای مختلف زبیکس، این هم نکته مهمیه. یکی از چیزهایی که در ابتدای کار با زبیکس براتون عجیب و غریب خواهد بود و بدون تعارف بچه اگر از نرم افزارهای مانیتورینگ مثل PRTG، SolarWinds و اوپی منیجر و حتی سیستم سنتر اپریشن منیجر وارد محیط زبیکس بشید، یه مقدار براتون گیج و گنگ خواهد بود. چرا؟ چون یه سری تعاریف اصلا باید اینا رو با هم همسان سازی کنید تا بفهمید چی هست اصلا. خب مثلا ما مفهومی داریم به نام هاست ها یا هست، هر جور که دوست دارید. اون چیزی که من میخوام مانیتور بکنم و بهش میگن هاست، مثلا سیستم عامل اوبونتو، مثلا دیوایس روتر سویچ میکروتیک فلان، اینا هر کدوم یک هاست میشن در زبیکس. خب حالا هر کدوم از این هاست ها داخل خودشون یه سری چیزها دارن که من میخوام مانیتورشون بکنم، یک سری دیتا دارن که من میخوام دریافت بکنم. خب این دیتا ها کوچولو ها رو ما هر کدومش بهش میگیم یک آیتم. خب آیتم سی پی یو یوتیلیزیشن، آیتم مموری یوتیلیزیشن، آیتم مثلا شما سنسورهای در واقع دما رطوبت و این HVAC در واقع دیتا سنترتون میخوای بگیری، سنسورهای اونا یک آیتمه. خب و چیزهای دیگه، هر کدوم از این دیتا که دریافت میشه بهش میگن یک آیتم. ممکنه شما برای مانیتورینگ هر سیستم عاملی، مثال دارم میگم، از 10 تا آیتم داشته باشید تا هزاران آیتمی که میتونید خودتون تعریف کنید دیتا رو دریافت کنید. آیتم ها فقط به شما دیتا رو میدن، هیچ تجزیه و تحلیل روش انجام نمیدن. خب مثلا اینجا ورودی و خروجی ترافیک رو بهتون نشون میده، آیتم میگه به من بگو برات بفرستم، تحلیلی روش انجام نمیده. میاد یک در واقع مفهوم دیگه به نام تریگر داریم. تریگر ترجمه چیز جالبی نمیشه، شاید میشه ماشه. خب ماشه از تعریف خود از problem definition، یک اتفاق بد داره میفته، تعریف مشکل رو بهش میگه تریگر. خب ولی در واقع پردازش داره میشه. این کار پردازشی که حالا ما الان راجع به پردازش پروسس های زبیکس صحبت نمی کنیم چون خیلی مفصل میشه، ما داریم ساده ترین حالت ممکنه تعریف زبیکس رو زودتندترین نان استاپ میگیم به شما. تریگر داره پردازش میکنه. تریگر حالا من بعضی اوقات بهش میگم ترشولد یا آستانه اگر ترجمه بکنیم. میگه اگر یه اتفاق افتاد، مثلا من میخوام بگم اگر سی پی یو یوتیلیزیشن من بالای 80% بود، مصرف سی پی یو من بالای 80% بود، مکانیزم ماشه، این چیزایی هست سیاستمداران استفاده میکنن، خب مکانیزم ماشه فعال شود و یک اعلانی بیاد، یک ایونتی ایجاد شود، خب یک اتفاقی به من اطلاع رسانی شود، خب که من ببینم اتفاق بده افتاده. اوکی، تعریف ساده تریگر بود برای زبیکس دیگه. خب اون اتفاق این تحلیلگره، خروجی اینها رو تحلیل میکنه، میگه اتفاق بد افتاده یا نیفتاده. هرچند که همینجا شما باید به یک نکته توجه بکنید. اینجا شما باید متوجه بشید که چیزی به نام استاندارد برای شبکه در مانیتور وجود نداره. چرا؟ من وقتی میگم 80% برایش خیلی از شما میگه اوه 80% حتما باید هشدار بده، حتما باید تریگر فعال بشه، یه اسمسی برای من بیاد از طریق مثلا اپریشن هایی که انجام میشه. در صورتی که واقعیت ماجرا اینجوری نیست. ما خیلی از جاها رو داریم که سرور من سی پی یو یوزیج نرمالش 90%، یعنی نرمال 90%، نرمال 89%. پس به خاطر همینه من جاهایی رفتم سی پی یو یوزیج نرمال ویرچوالیزیشن داشتن، حتی اکثر منابع کاربردی سرورهاشون رو داشتن استفاده میکردن و یه چیز عادی هست که بالای 80% در واقع اونجا وجود داشته. یا ورودی خروجی ترافیکشون خب 80% خیلی چیز طبیعی هستش. دیسک اسپیس شما باید بر اساس نیاز سازمانتون بیاد اینها رو چیکار بکنید؟ اصطلاحاً کاستومایز بکنید یا دلخواه سازی بکنید. این رو فراموش نکنید. خب بحث ایونت هست. خب ایونت داره میگه آقا یه چیزی، یعنی یه اتفاقی افتاده به من توجه کن، جون هر کی دوست داری. تریگر بک‌گراونده، درسته ما میسازیمش ولی بک‌گراونده. وقتی اجرا شد ایونت رو میسازه، اون رخ داد، رویداد. من سعی میکنم جاهایی که سوادم میکشه لغات فارسیش رو به کار ببرم بلافاصله بعد از واژه انگلیسی که عجیب و غریب نباشه. ایونت میشه رخ داد، رویداد. خب تریگر فعال شد، اون ماشه فعال شد، ایونت رو برای من ساخت. یعنی گفت آقا سی پی یو یوزیج رفت بالای 80%. خب
حالا ما یک مفهوم داریم به نام اکشن که حالا میاد توی در واقع زابیکس بعداً خواهید ساخت. اکشن میگه خب من باید چیکار بکنم؟ میای تعریف میکنی، شرط میذاری براش، کاندیشن یا شرط میذاری. میگه اگر این اتفاق افتاد، سی پی یو یوزج رفت بالای 80%، یک اپریشن یا یک عملیات انجام بده. SMS بزن به ادمینه، از خواب بیدارش بکن. ایمیل بزن که هیچ وقت چکش نمیکنه، مطمئن باش دیتا سنترت تا صبح سوخته. خب یه هم چیزی. یا کار قشنگتری میتونم بکنم. بعضی اوقات دیدید که ما کامپیوترها میگن یه اصطلاحی هست، میگن یه جوکه، میگن 3 تا مهندس نشسته بودن داخل یه ماشین، مهندس کامپیوتر، مهندس برق و مهندس شیمی. ماشین خاموش میشه، مهندس شیمی میگه احتمالاً از سوختش هست و سوخت این ماشین تموم شده. مهندس برق میگه احتمالاً باتریش تموم شده. مهندس کامپیوتر میگه بذار یه بار پیاده شیم سوار شیم شاید درست شد. خب اینم همینه. ما دیدید مرتب یه اتفاق بعدی میفته، ری استارت میکنیم تا درست بشه. ما میتونیم به زابیکس بگیم خودت یه سری اکشن ها رو بر اساس تصمیمت انجام بده. مثلا خب حالا نگیم برای سی پی یو یوتیلیزیشن، ولی یک سرویس DNS یا سرویس DHCP یا سرویس دیتابیس هم استاپ شده. خب استاپ شده و این زابیکس اومده بر اساس کاندیشن‌های گذاشتیم یک در واقع اطلاع رسانی کرد، بر اساس تریگری که فعال شد اطلاع رسانی کرد. من میام توی اکشنم میگم ببین قبل از اینکه من برسم خودت دستور بده اون سرویس رو ریستارت بکنن. چقدر قشنگ، خودش یک سری کارها رو میتونه انجام بده. من میتونم فرآیندهای اپریشنال اینجا یک اسکریپت کنم. خب حتی بگم یک بکاپ بگیره. اینجاست زیبایی های زابیکس مشخص میشه. یعنی تو قسمت آپریشنزش بگم دیتابیسم اگر دیدی سرویسش استاپ شده بود، قبل از اینکه هر کاری بکنی یه بکاپ ازش روی یک استوریج شبکه بگیر، بعد به من اطلاع بده. میام سناریو تو ذهنم اومد گفتم شاید بشه. خب پرابلم هم که اتفاق بعده هستش. خب اینم از کامپوننت ها یا اجزای مختلف زابیکس. بریم ادامه ماجرا. این اسلاید تموم شد. خب این اسلاید معرفی بود. الان من منتظر هستم که بیاد بالا در واقع ماشین‌های مجازیم، برم توی صفحه زابیکسم و یک سری اطلاعات رو داشته باشم. همچنان دسکتاپ من رو دارید دوستان؟ چت که بسته نشده. صدا و تصویر من رو دارید؟ خب کامنت ها غیر فعاله. درست. اوکی. پس صدا رو من فرض میکنم که اوکی. من حواسم نبود که زده اینجا صدا غیر فعال شده. حل. خب من برم داخل وبسایت زابیکس. شما دسکتاپ من رو اگر داشته باشید، خب وبینار رو دارم، من میام اینجا. خب من زابیکس رو باز میکنم. قبل از اینکه زابیکس رو باز بکنم بذارید اینجا من یک چیزی رو بنویسم اول. خب دوستان، فالنیک راجبش صحبت کردیم که اسپانسر مجموعه هستن و کلیه در واقع هزینه هایی که در واقع مبلغی که قرار هست به من پرداخت بشه، دوستان زحمت رو کشیدن و در واقع هزینه های این سمینار به کودکان سرطانی محک پرداخت خواهد شدش. این در واقع یکی از نکاتی بودش که خواستم بدونید، در جریان باشید. بریم ادامه ماجرا. زابیکس اینجا این وبسایتش. خب من وقتی میام توی اوورویو کورساش رو میبینم، میام یکی از دوره‌های زابیکس رو میخوام شرکت بکنم، واردش میشم ببینم چی داره میگه، یک مروری بکنیم روی خود سایت زابیکس. میام اینجا ترینینگ‌ها اپلای فور کورس رو میذارم، میخوام شرکت کنم توی یکی از دوره‌های زابیکس. میام میبینم که خب حالا کورس‌های مختلفش بذار من سرفصلاشو میخوام ببینم. ساپورت اند ترینینگ، سرتیفاید یوزر. اینجا خوب مثلا ساده ترین دوره زابیکس در سرتیفاید یوزر هست. خب یه روزه هست و تا 50 تا به صورت ویرچوال شرکت میکنه. ببینید چند وقته که زابیکس 7 اومده ولی هنوز داره خودش روی زابیکس 6.0 کار میکنه. خب کامیونیتی، بذار من یه چیز دیگه بنویسم، سولوشن ها، و ببینم قسمت اینتگریشنش رو پیدا میکنم. پروداکت ها، اینتگریشنز اون چیزی هست که من از زابیکس دانلود میکنم، توی مجموعه زابیکس خودم میارم و میتونم ازش استفاده کنم. شما برای مانیتورینگ آپاچی وب سرور اینجا یک اینتگریشن دارید. خب شما برای مانیتورینگ مثلا دارم میگم سویچ سیسکو، اینجا یک اینتگریشن باید داشته باشید و ببینید اینا برای زابیکس نوشته شده. یک
اینتگریشن یا یک در واقع تمپلیت نوشته شده که شما میتونید ازش استفاده کنید. مثلا برای مانیتورینگ ویندوز اینجا قرار داده، خود ویندوز واردش که میشید گفته چه کسی اومده چه آیتم هایی رو کار کرده. حالا وارد این جزئیات نمیشیم که ماکروها چی هستن و کاری نداره، این اومده براش نوشته. قطعا میری جلوتر میخواید این رو دانلود بکنید، آدرس میگه چه نفری در واقع همین بالا باید نوشته باشه. بله بیا این بنده خدا اینجا توی گیت هاب چون اوپن سورس هست اومده لطف کرده این رو برای زابیکس نوشته، خب که شما بتونید ازش استفاده بکنید. حالا اگر اینترنت یاری بکنه این باز بشه. این اینتگریشن ها یعنی شما اگر میخواید ببینید زابیکس چیزی رو مانیتور میکنه یا نه، میاد تو قسمت آل کاتگوریز مینویسید اون رو. مثلا من اینجا مینویسم DNS، خب میخوام DNS مایکروسافت رو در واقع چیز بکنم، مانیتور بکنم. DNS که میزنید اینجا هیچ چیزی راجع به DNS مایکروسافت نمیاره. DNS لینوکس رو داره، بایند رو داره، اما تو اینتگریشنز چیزی به نام در واقع DNS مایکروسافت نداره که حالا ما مثلا من نوشتم که استفاده بکنم. ببینم سرویس های چیزی که هر چیزی که اینجا هست رو شما میتونید مانیتور بکنید. یا توی بحث کانتینرها که حالا داکر رو کاری ندارم، دنبال ویرچوالیزیشن ها هستم. خب هایپروایزر رو نیاورد. اوکی، در کل اینجاست. هر چیزی که اینجا وجود داره شما میتونید فایلش رو خارج بکنید. یه فایلی داره به نام با پسوند YAML، همون فایلی هست که من در اختیارتون قرار میدم توی زابیکس که حالا محیطش رو توی بریک بعدی میارم بالا میبینید. اضافه میکنید فایل رو و اون رو میتونید مانیتور بکنید. توی نسخه های جدیدتر این چیزایی که اینجا میبینید همش اضافه شده، خب نمیخواد شما اضافه کنید اینها رو. اگر دیدید معمولا چیزایی که اینجا دارید میبینید توی نسخه های جدید زابیکس وجود داره، تمپلیت ها یا قالبشه. یه چیزی هم راجع به تمپلیت بگم، اینتگریشن ها یا یک پارچه سازی ها در قالب یک مفهومی به نام قالب، الگو یا تمپلیت به زابیکس معرفی میشه. اوکی، خب اینم از این. یه چیز دیگه میخواستم بگم، بحث مستندات زابیکس بود که حواستون باشه میاد توی قسمت مستندات زابیکس. و همیشه یادتون باشه اگر میخواید تو زابیکس به مشکل نخورید، موقعی که میخواید منوال راهنما رو بخونید نسخه دقیق رو انتخاب بکنید. یعنی 6.2 با 6.4 کانفیگ کردنش فرق داره. منوالش رو میزنید اینجا راهنما میاره براتون. خب الان ببینید نسخه جدیدش چی هستش. نسخه 7 خودش داره میگه تو مرحله توسعه است، دیولپمنت. خب یعنی هنوز کامل نیست، خودش وارنینگ میده. حواستون به این چیزا باشه. نسخه استیبل ما فعلا همون نسخه 6 LTS هستش، خب نسخه‌ای که قابل اعتماد است. پس داکیومنتیشن هم اینجوری. و یه چیز بگم، چرترین داکیومنتیشن موجود در دنیا هستش. یعنی واقعا شما چیزی از این داکیومنتیشن یا نمیفهمید، عذرخواهی میکنم البته اینجوری میگم توهین نباشه، ولی واقعا مبهم توضیح میده. یعنی بعضی چیزها رو دو تا آقای دیمیتری هستن که در واقع اینا اینفلوئنسر های مربوط به زابیکس هستن در یوتیوب. من با هر دوتا اینا بحث کردم، یه جایی رسیدیم به این بحث که آقا من نمیدونم، واقعا خودم هم نمیدونم. یعنی اینجا یه چیزی رو نوشته، خب گفته این کد رو ببر عیناً اجرا کن جواب میگیره، اون کد عمرن جواب نمیگیره. خب اصلا چیزای عجیبه غریبه، باید انقدر باش کلنجار برید و برید. پس زابیکس اونقدر کمپانی بزرگی نیست. من یه نکته رو بذارم همینجا بگم بهتون، یه مثال بزنم براتون. mail.live.com ما 9:20 بریک رو خواهیم داشت. خب در حد این که بدونید چه خبره و چقدر منابع زابیکس سخت گیر میاد برای آموزش. یکی از مشکلات کامیونیتی ها، اونایی که اوپن سورس هستن، همین منابع. این مکاتبه من با در واقع تیم در واقع بلاگ زابیکس هست که آخرش حالا قرار شده، من دیگه گفتم آقا من خسته شدم من با شما صحبت کردم، آخرش من این رو منتشر میکنم. اینا هم گفتم ما میخوایم توی بلاگ زابیکس این مقالات رو داشته باشیم و این سری مکاتبات من با این دوستان هستش که من یک مطلبی رو اومدم زابیکس رو از سورس نصب بکنم. شما وقتی داخل گوگل بنویسید اینستال زابیکس فرام سورس، کلا 3-4 تا منبع بیشتر نمیاد. اینا همشون اشتباه توضیح دادن. یعنی هیچ کدوم از اون ویدیوها یا هیچ کدوم از اون در واقع مقالات جواب نمیگیره. من این رو کامل نوشتم بهشون دادم، دیدم او 2-3 ماه طول میشه یه دونه پیام میدم. بعد متوجه شدم آقا کلا تیم زیاد بزرگی نیست و انتظار پشتیبانی هم نداشته باشید. فقط زمانی به شما پشتیبانی خوب میدن که توی زابیکس، توی سایت زابیکس شما بیاید بهشون پول بدید. خب چون مکانیزم درآمدزایی شرکت زابیکس نوشتن اینتگریشن برای سازمان شماست. مثال دارم میگم، الان شما اپلیکیشن جاوایی برید دارید مثلا تو سازمانتون، میاد برای برید سازمان پول میدید به زابیکس، میگید یک اینتگریشن برید سامانه برای من بنویس.
اوکی، که بیاد اپلیکیشن جاوایی منو با یک ایجنت خاصی که JMX هست مانیتور بکنه. زمیکس برای اون مثلا 4-5,000 دلار میگیره به ازای نوشتن، اونم عمومی نمیده، به صورت اختصاصی. پس درآمدش رو زیاد نمیتونه عمومی جواب بده، خیلی چیزا جواب بگیره. این از این. حالا این نکته رو گرفتید. الان من میام تو گوگل می‌نویسم install Zabbix from source. الان شما خودتونم رفتید این رو بنویسید. source اینتر میکنم. install Zabbix from source. خب ببینید installation from Zabbix این یک مطلب بسیار چرت هست. خب یعنی فقط در حد کامپایل کردن به شما میگم. من اینا رو دارم میگم به یک نتیجه برسم و نه اینکه چیزی باشه. دومیش باز مطلب خود Zabbix هستش که نسخه قدیمی ترش هست. اینم جواب نخواهید گرفت، فقط اکسترکت کردن و اجرای اسکریپت هست، کارهای اساسی رو نگفته. سومی، چهارمی، پنجمی و اینجا کامل ترین مقاله‌اشو من نوشتم که الان توی گوگل هم ایندکس شده. دیگه چند روز پیش 6 روز قبل باشون لچ کردم، خودم منتشرش کردم و الان صفحه اول گوگل هستش. به انگلیسی بنویسید install Zabbix from source، این مطلب رو نوشتیم و الان توی لینکدین من هست، میتونید ببینید. خب یعنی بعضی از چیزا واقعا زیاد باید باش کلنجار برید تا Zabbix رو نتیجه بگیرید، ولی نتیجه گرفتید دیگه نتیجه گرفتید. ببینید من استپ با استپ اینجا گفتم چه فرآیندهایی رو باید انجام بدید تا مثلا Zabbix رو نصب بکنید. من روش‌های نصب Zabbix رو هم بگم خدمتتون تا بدونید مفهوم نصب Zabbix از سورس چی هست و بعد بریم سراغ محیط Zabbix. خب بیام اینجا سرویس مانیتورینگ هم برگردونیم. Zabbix رو روش‌های مختلفی برای نصبش بوده. اگه تو قسمت دانلودز بیاید میبینید که توضیحات مختلفی داره. میتونید این رو به عنوان یک کانتینر در واقع داکر نصبش بکنید. خب میتونید به عنوان یک ماشین مجازی آماده با Zabbix اپلاینس نصبش بکنید که خود Zabbix اپلاینس تا جایی که حالا نسخه 6ش روی آلما لینوکس بود، حواستون باشه. این بچه این به این حواستون باشه اگر میخواید دانلود کنید نصب بکنید راهنمای نصبش پایینش میاد. این نه اینجا که میذارم پکیج از نصب از طریق پکیج Zabbix، اینجا مثلا 6 LTS رو اینجا دقیق انتخاب کنید، دستورات نصبش پایینش میاد. خب اگر نسخه اشتباهی رو نصب بکنید ممکنه اختلال بخوره. میتونید از طریق کلاود نصب بکنید، میتونید از طریق کانتینرهای داکر نصب کنید، اپلاینس نصب کنید یا اینستال فرام سورس. این اینستال فرام سورس از اون چیزای دردسر سازه که این بود. من با Zabbix به مشکل خوردم. نصب Zabbix روی کانتینر داکر مشکل داره که اینا منابعش کمه دوستان. خب و یک سری چیزهایی که خود Zabbix میگه عملاً پیاده سازیش سخته. مثلا حالا اگر قسمت شد، حالا اون دوستانی که دانشجوی دوره من هستن میدونن که چیزی که دارم میگم. Zabbix یه سری جاها یک سری حرفا میزنه که منطقی نیست، باید آزمون خطا. میگه این نسخه رو با این نسخه بزنی کار نمیکنه، نسخه ها تفاوت داشته باشه. ولی مثلا من اومدم یه جای پراکسی نصب کردم، یه جای سرور Zabbix بوده، سرورم نسخه 6 بوده، پراکسی نسخه 5 بوده و کار کردن. خب این مثلا هست. پس تناقض زیاده اینجا، آزمون خطا زیاده. اگر میخواید با Zabbix درست کار بکنید مستندسازی برای خودتون داشته باشید، یعنی هر کاری که دیدید به درستی انجام شد یادداشت کنید. یه مثال الان دسکتاپ من رو دارید. من بذارید برم توی قسمت پراجکت های خودم، مای کورسز، نتورک کورسز، فکر کنم تصویرم اگر داشته باشید، Zabbix کورس اتچمنتس. خب من مثلا پیوست های چیزه، هر جا چیزی رو جواب گرفتم اوکی بوده و مشکلی نخواهد، چون درست درمانش وجود داره، برای خودم اینجا اومدم مستندسازی کردم. اگر تمپلیتی رو ساختم و قسمت مای تمپلیتس اومدم تمپلیتمو درست کردم گذاشتم که فردا روز راحت بتونم بهش ارجاع بکنم. خب به شدت فرار هست، این یادتون باشه. پس برای خودتون همیشه مستندسازی کنید. مثلا من اینجا Zabbix پراکسی رو یه تجربه بهتون بگم. اینجا Zabbix پراکسی رو اومدم روی رزبری پای به عنوان پراکسی نصب کردم. بعد از این که نصب کردم و کارا شدین و این داکیومنت ها رو انجام دادم برای بچهای دوره در دسترس هستش، اومدم نصب کردم پراکسی رو، دیدم پراکسی ارتباط برقرار نمیکنه با Zabbix هستیم. فهمیدم چرا؟ اصلا حواسم نبوده. Zabbix من اومدم Zabbix سرور اصلی اومدم با دیتابیس MySQL درست کردم، اما اومدم پراکسی با دیتابیس SQLite درست کردم. خب این دوتا چون دیتابیساش متفاوت هستند، خب نمیتونم با هم ارتباط برقرار کنن. اینو تو هیچ داکیومنتی از Zabbix نمیخونید. بهتون نمیگه که اگر میخواید تو یک پکیجی مثلا دیستریبیوتد مانیتورینگ داشته باشید بیاید یک پارچه سازی داشته باشید. مثلا من خودم خب
راکی لینوکس رو انتخاب میکنم برای خیلی از کارا، میگم همه راکی لینوکس با دیتابیس MySQL یا همه اوبونتو سرور LTS نسخه فلان. این یک پارچگی رو باید توی سازمانتون رعایت کنید وگرنه مشکلات عجیب و غریبی خواهید خورد. اینم از این. خب این داکیومنتیشن هم گفتم. اون تمپلیت هایی هم که در اختیار شما قرار میگه تمپلیت، الان مثلا من تمپلیت DNS سرور رو اگر مثلا فایل XML رو باز بکنم براتون، XML رو بذارید باز کنم من، این یک تمپلیتی هست که من اومدم درست کردم برای مانیتورینگ DNS سرور مایکروسافت. ایونت آیدی هاش رو دونه دونه رفتم پیدا کردم که چه اتفاق میفته. مثلا سرویس DNS مایکروسافت تغییر کرده، خودم اومدم گفتم اگر این ایونت آیدی توی لاگ های مایکروسافت بود بیا اعلام کن که فلان چیز تغییر کرد. شما میتونید اینها رو درست کنید. این سه تا فایل رو در اختیارتون قرار دادم. دوستانی که حالا چون میدونم که از بچهای دانشجوهای خودم هم داخل سایت در واقع سمینار هستن، دوستانی که دانشجو هستن قبل از 8 در واقع آپدیت میشه و میاد. و زابیکس یک چیز عجیب و غریبی که داره، انتها نداره دوستان، انتها نداره واقعا. خب یعنی مثال دارم میگم، الان من دوره زابیکسی که تدریس کردم داخل سایت هستش حدوداً 70 قسمت هستش که به جرات کامل ترین دوره در واقع دنیا هستش. خب این 70 قسمت الان اومده رو سایت که حالا دوستانی که دانلود کردن میبینید تایتل هایی هست که من تا حالا درس دادم. خب نوشتم نیو ویدیوز، این هنوز رو سایت نمیاد، فقط اینقدر مطلب تازه دارم بهش اضافه میکنم و غیر از این 70 مورد دیگه مونده. اصلا انتها نداره این لامصب بگم، فکر میکنم واژه درستی باشه. چرا؟ چون داری باش کار میکنی، خب احساس میکنه میشه فلان کارم کرد و میشه با زابیکس گفت به برو چک کن اگر مثلا چه میدونم ویندوز دیفندر فلان فایلی رو ویروس تشخیص داده بود بیا فلان کار رو انجام بده. اما یه نکته دیگه رو بگم که سوال خیلی از بچه هاست و بعد این قسمت رو تمام بکنم. یکی از سوالاتی که شما خیلی از من ممکنه بپرسید اینه که آقا من میتوانم بیام ترافیک مانیتورینگ داشته باشم. ما یک مفهومی داریم در مانیتورینگ به نام نت فلو ترافیک آنالیسیس. نت فلو در واقع ماهیت مانیتورینگ امنیتی ترافیک در واقع عبوری از سویچ و روتر شماست. گفتن زابیکس چرا نمیاد نت فلو رو مانیتور بکنه؟ من نامنگاری یعنی ایمیل کاری و چک و چونه زیاد با زابیکس دارم و الان هم یه دونه اینتگریشن برای زابیکس وجود داره برای مانیتورینگ نت فلو، برای شرکتی به نام H5 هست اگر اشتباه نکنم. رسما زابیکس میگه آقا من سکیوریتی مانیتورینگ نیستم، من نتورک مانیتورینگم. تفاوت این دوتا رو دقت کنید. اگر دنبال مانیتورینگ امنیتی و تحلیل ترافیک هستی برو دنبال راهکارهای SOC. من NOC ام. زابیکس داره میگه من ناکم، نتورک اپریشن سنترم، مرکز نظارت و مانیتورینگ شبکه هستم. مرکز اینایی که تو داری میگه محصول امنیتی هستن، دید امنیتی دارم، باید بری سمت SOC. برو از ELK استفاده کن، برو مثلا از چه میدونم الاستیک استفاده بکن و برو مثلا از اسپلانک استفاده کن، چیزهای دیگه استفاده کن. پس اینم تو ذهنتون باشه. خب خدا رو شکر فکر میکنم این سکشن رو تمام بکنیم، بریم یه بریک داشته باشیم، من لابراتوار زابیکس هم بیارم بالا و بعد بریم سراغ در واقع عملیاتیم. خود ایشالله که خب ریزش کم بوده خدا رو شکر، چون معمولا سمینارها خسته کننده میشه. ما از 240 50 تا شدیم 225 تا خدا رو شکر. یه 10 دقیقه بریک داشته باشیم، بریم ناهار و نماز و بعد برگردیم دوباره سر ادامه ماجرا که میریم دیگه ما با محیط زابیکس درگیر خواهیم شد. فعلا تا چند دقیقه دیگه من استاپ شیرینگ هم بزنم که اشتراک گذاری صفحه دیگه منو نباید ببینید قاعدتاً دیگه. اجازه بدید تایید. اینم از این، وبکمم بسته، میکروفونم بسته. یعنی بعضی چیزها توی بحث مانیتورینگ اصلا دست شما نیست. سرویس لول اگریمنت در واقع این رو میرسونه که آقا شما میتونید شکایت کنید من این سرویس رو دریافت نکردم. الان خیلی از سرویس دهنده‌های اینترنتی میگن اونایی که دیگه به دولت داره به ما ربطی نداره. حالا اینجا شده زمین فوتبال. خب یعنی شما میای توی ایران، سرویس دهنده به شما سرویس داده، بعد بهش میگه آقا شما مثلا آپ تایمت 80% بوده 70% بوده سری قبل. خب اینم اسنادش میگه نه دیگه این به زیر ساخت ربط داره، توپ تو زمین زیر ساخته. میری به زیر ساخت میگه زیر ساخت جان اینجوریه فلان، میگه نه دیگه این مربوط به وزارت فناوری اطلاعاته.
میری به وزارت فناوری اطلاعات میگی نه دیگه اینا مربوط به اینترنت چیه، مثلا توی فجیره فلان لینک این اتفاق افتاد، اینا به ما ربطی نداره. کلا توی مملکت ما فوتبال بازیه، یعنی مهم اینه که توپ تو زمین کیه، هیچ کس هم پاسخگو نیست. بعد از اون ور کی باید پاسخگو باشه؟ در واقع مایی که کارشناس ناک هستیم، کارشناس مانیتورینگ هستیم، کارشناس هستیم، باید با مشتری در واقع گلاویز بشیم سر این موارد. اینا هم از اون چیزاییه که به هر حال از بدیهیات اینجاست. الان صدا اوکی هستش، میخوام برم تو زبیکس شیر بکنم. آخه آقای دیگه بذارید بچه سوالات رو، تایم سوال میدم بهتون، یه نیم ساعت. نه اوکی شد الان، فکر کنم صدا اوکی. من دیگه واقعا نت دیگه 2 تا نت دارم، 2 تاشون هم تست کردم خراب. بریم محیط زبیکس رو ببینیم، باش آشنا بشیم. بعد از اینکه تموم شد آشنایی با محیط زبیکس، سمینار ما تموم هست، میریم سراغ گپ و گفت و قر و فوش و این چیزایی که آخرش هست دیگه، که قشنگ ماجرا هم همونجاست فکر میکنم. فایل ها رو گذاشتن، حالا نمیدونم آپلود شده یا نه. اگر نبود برای من ایمیل بزنید، من میگم. من این چیزی که میگم هم ایمیلمو میذارم. بچه‌ها توی یه لحظه چت نکنید بچه‌ها. اگر فایل ها رو خواستید، اگر دریافت نکردید، اینجا ماشاءالله یه پایه هم نداریم که ما این گوشیمون رو بذاریم. mohammad.nasiri@live.com این در واقع ایمیل من هست. فایل ها رو گذاشتن دیگه. آره میتونید در واقع فایل رو دریافت کنید. اوکی من برم دسکتاپ شیرینگ رو انجام بدم، معطلتون نکنم، بریم محیط زبیکس رو بشناسیم. خدا. خب انتایر اسکرین، کروم تب شیر کنم. خب الان این تب من رو دارید، یه کانفرم بدید فقط. الان این محیط زبیکس رو دارید شما همتون؟ حله، تمام، میریم. خب دوستان این محیط کلی زبیکس هست. این همون چیزی هست که در واقع ما بهش میگیم داشبورد مدیریتی، که شما توش دستگاهایی که وجود داره، مشکلاتی که به وجود اومده براشون، اطلاع رسانیایی که داره انجام میشه، که این اتفاق افتاده رو میبینید، بهش میگن داشبورد. شما میتونید داشبورد برای خودتون بسازید. من اومدم مثلا اینجا این داشبوردی هست که اطلاع رسانیای زبیکس هم داخلش هست، کاستومایزش میتونم بکنم اینجا برای خودم. مثلا تو قسمت داشبورد برای خودم یه دونه داشبورد درست کردم به نام Go Deep in NOC، واسه اون شرکتی هست که در واقع خارج از ایران کار می‌کردیم و این دوره رو در واقع برای اونها. مثلا خب من ساکن بشیکتاش هستم ترکیه، اینجا مثلا مپی که من برای خودم درست کردم مپ ترکیه هست گذاشتم، شما متناسب با اون میتونید عوض کنید. این داشبورد مدیریتی است. زبیکس محیطش به این شکله. این تب هایی که کنار میاد، تب مانیتورینگ اسمش روشه، برای نظارت است. تب سرویسز اگر بحث SLA و سرویس میخواد گزارشی بگیرید که چقدر داون تایم داشتید یا تعهدات عمل شده و چیزهای دیگه، حالا گزارشاشو میتونید اینجا بگیرید. این تب اصلا ربط فکر نمی کنم تو ایرانی در واقع نیازی باشه. تب اینونتوری دارایی هاتون رو نشون میده. مثلا من اینجا بیام توی اوورویو کل در واقع دیتایی که اینجا هست رو میتونم اینجا بگم. مثلا از نوع سیستم عامل رو اینجا فیلتر بکنم، اپلای بکنم، سیستم عامل هایی که اینجا توی در واقع دارایی های من وجود داره رو نشون میده، البته به شرطی که ما اطلاعاتش رو تو زبیکس پر کرده باشیم. و هاست ها همون سرویس هایی هست که من اینجا اضافه کردم و دارمشون. هاست من اینجا هایپروایزور پروکسموکس دارم، هایپروایزور وی ام ور دارم، لینوکس سنتوس دارم، 2 تا پروکسی دارم. بذارید من چیز رو هم بهتون نشون بدم. سمیناری که تو این در واقع میگم سناریویی که اینجا ایجاد کردیم اینجوریه. ما الان مثلا من شعبه اصلیم اینها هستن. یک بذارید کنترل پلاس رو بزنم یه ذره زوم بشه. یه شبکه داخلی دارم اسمش رو گذاشتم شبکه Go Deep in. حالا سرویس هایی که اینجا وجود داره توی زبیکس سرور من اضافه شده. 2 تا شعبه دارم که با یک روتر میکروتیک مثلا این شعبه ها پروکسی روشون نصب کار میکنه. از این ور حالا این قابل توسعه هست، ان شاءالله توی ادامه دوره توی این وسط فایروال های مختلف میاد مانیتور بشه اینا. کل این سناریو اومده در قالب زبیکس من قرار گرفته اینجا. خب گزارش هاتون رو میتونید اینجا بگیرید، بازرسی هایی که انجام میشه، مثلا 100 تا از تریگرهایی که تازه ایجاد شده با درجه اهمیتش رو اینجا نشون میده بهتون. توی تب کانفیگوریشن هست که شما هاستاتون رو اضافه میکنید، اکشن هاتون رو انجام میدید، قالب ها یا تمپلیت هاتون رو اضافه میکنید. مثلا الان شما اومدید توی تمپلیت، من بذارید ریست کنم. ریست رو که میذارید تمام تمپلیت های پیشفرض زبیکس میاد اینجا. ببینید یعنی چیزایی که میتونه مانیتور بکنه. من اگه اینجا مثلا بیام بزنم
اژور. خب اژور هر تمپلیت که مرتبط با اژور هست رو میتونیم اینجا بریم. مثلا من دیتابیس اژور داشته باشم بخوام با پروتکل HTTP مثلا اینو مانیتور بکنم، تمپلیتش اینجا هست. تمپلیت داخل خودش آیتم داره، تریگر داره، حالا کاری به گرافا فعلا نداریم، و یعنی هر کدوم از اینا براش قبلا یک آیتم تعریف شده، اون جزء کوچیکی که باید بره مانیتور بکنه. اینا آیتم ها هستن. بذارید ساده ترشو بگم. من توی قسمت هاستا مثلا اینجا الان اینجا یک ویندوز سرور هستش که توی لابراتوارم هست، 264 تا آیتم رو دارم روش مانیتور میکنم. این آیتم ها مربوط به چه چیزایی هستن؟ من وقتی روش کلیک کنم بهتون نشون میدم. من اومدم یک سری تمپلیت به این هاستم، به این در واقع سروری که گذاشتم اضافه کردم. میدونم روش MS SQL سروره، پس تمپلیت MS SQL سرور رو اضافه کردم، آیتماش میاد، پارامترهای مربوط به SQL سرور رو اینجا مانیتور میکنه. میخوام فایروال ویندوز رو مانیتور بکنم، اومدم این کارو کردم. میخوام دیفندر مایکروسافت رو، میخوام تاسک اسکیجولرش باشه. تاسک اسکیجولر رو بچه‌ها من خودم برای خودم درست کردم، این رو دلیلم داره، چون خیلی برای من پیش اومده تو سازمان‌ها ادمینای ناراضی میان میرن، برای اینکه تخریب کنم میان تو قسمت تاسک اسکیجولر ویندوز کد مخرب میذارن، میگن طی یه وهله زمانی خاصی اجرا بشه. من اینو نوشتم، در واقع گذاشتم توی تمپلیتام داشته باشم که اگر روزی اتفاقی بیفته بتونم قبلش متوجه بشم که یک تاسکی اضافه شده اونجا. DNS سرور و DHCP سرور. خب هر کدوم از اینا که اضافه شده اومده توی زابیکس من، آیتم برای خودش اضافه کنه، یعنی 264 تا آیتمه. جزئیاتشو ببین به چه حجم عظیمی از آیتم ها رو داره اینجا مانیتور میکنه که میام پایین میتونم ببینم. مثلا اینجا یک آیتم هست به نام توتال اسپیس. چیکار میکنه؟ با استفاده از ایجنت زابیکس وصل میشه، دیتا رو میگیره، مثلا میاد مجموعه فضای خالی که وجود داره. این یک آیتم هست. شما میتونید آیتم های دستی برای خودتون ایجاد بکنید. خب تک تک آیتم برای خودتون ایجاد بکنید. این محیط کلیش هستش. وضعیت هم داره میبینه. مثلا اینجا اونایی که سبز هستن، زابیکس ایجنت من اویلیبل داره کار میکنه. خب اینجا اومدم با پروتکل SNMP این رو مانیتور کردم، روتر میکروتیک هم هستش. اینجا مثلا اومدم با یک اپلیکیشن جاوا بیس هم بوده، تامکت هم بوده ایجاد کردم. الان چون روتر من آنلاین نیستش اینا رو نداره. اینجا اومدم رمزنگاری کردم اطلاعاتمو، فقط پنلش رو دارم نشون میدم و به نظر کمی پیچیده میاد. خب مثلا اینجا ماشینای مجازی VM ور هم هستش. پروکسموکس رو اصلا نمیاره اینجا نشون بده. از این لحاظ من زیاد نتونستم باهاش ارتباط بگیرم. ولی از طرفی مثلا توی مانیتورینگ که میاد توی قسمت مپس یا نقشه ها، این نقشه‌ای هست که من با زابیکس ایجاد کردم. بذارید ببینید. این نقشه حدودیه، کامل نیست، ولی نقشه‌ای هست که ایجاد کردم. اونایی که سبزن مطمئنا سرویسش در دسترسه. من یه چیزی از چیزایی که تو زابیکس سخته واقعا ایجاد کردن این مپ ها اول کار و زمان میبره که ایجادش بکنید. خب اما کمک میکنه. مثلا من برای الان شما به نظرتون این نارنجی شد چه باحال، اون سبز شد، اون زرد شد، این آبیه. بچه برای این یه دونه سرور من 4 تا آیکون PNG رنگ‌های مختلف توی زابیکس ایجاد کردم و بهش گفتم زابیکس عزیز در صورتی که مثلا پرابلم داشتی نارنجی شو، از اون آیکون نارنجیت استفاده کن، در صورتی که هیچ اتفاقی نیفتاده بود از اون آیکون سبز استفاده کن. یعنی اینا دستی اضافه میشن. خیلی سخت است. مثل بعضی از نرم افزارها اتو دیسکاوری نداره، از این لحاظ سخته، ولی خب استیبیلیتی خاص خودش رو داره. از طرف من میتونم اینجا روش کلیک بکنم و خیلی از کارا رو انجام بدم. اینجا یه سری اسکریپت ها داره، اینا به درد بخور هستن. شما این اسکریپت ها رو میتونید اجرا بکنی. پیش‌فرضش فقط پینگش کار میکنه. حالا ما گفتیم که چجوری بعدن اینا رو کار بکنه. من خودم مثلا چون خیلی اوقات مجبورم که در واقع ایجنت زابیکس رو روی این هاستی که دارم مانیتور میکنم ری استارت کنم، اومدم یه دونه اسکریپت اضافه کردم که ری استارت کردن هاست زابیکس اونجا به همین شکلی. این به صورت کلی. تو قسمت ادمنستریشن میتونید یوزر ایجاد بکنید برای مثلا اطلاع رسانی هاتون، اسکریپت های تخصصی خودتون، مثلا همون اسکریپت هایی که الان دیدید راست کلیک کردم اینجا تعریف میشه. مثلا دیتکت اپراتینگ سیستم، شما باید نرم افزار Nmap که یک سکیوریتی اسکنر هست نصب کرده باشید تو سرور زابیکستون، این دستور رو بگید اجرا بکنه. خب بچا محیطش یه مقدار اول کار پیچیده است و الان در سطح این دوره نیست بخوام صفر تا سرشو بگیم. بیخود نیست، واقعا 30 ساعت دوره میشه دیگه، 30-40 ساعت. مدیا تایپ ها رو بگم، مثلا اس ام اس چیزی میخواد در واقع ارسال بکنید، اطلاع رسانی بکنید، زابیکس خیلی قوی کار کرده، اومده تقریبا با هر سیستمی که
قابلیت چت داشته اینتگریشن ایجاد کرده، اسمش رو گذاشته مدیا تایپ. مثلا من برای اینکه اس ام اس بفرستم توی این کار اومدم یه سرویس دهنده اس ام اس بود به نام سانوی توی ایران، اومدم اسکریپت اون رو استفاده کردم، تست گرفتم مثلا به اینترنت و پیام دادم. ایمیل سرور مثلا جیمیل استفاده کردم. شما مثلا میتونید اگر حالا تو اروپا هستی جیرا رو استفاده بکنید، جیرا یا سرویس دسک یا حتی مایکروسافت تیمز، میتونید برای اونا یک پارچگی ایجاد بکنید. اگر اتفاقی افتاد برای اون اطلاع رسانی کنید. بذار با یه سناریو بگم. یک اتفاق بعدی میفته برای دیتابیس های شما، ناتیفیکیشن برای زابیکس تعریف میکنید، میگید اگر چنین اتفاقی افتاد از طریق این مدیا تایپ مثلا مایکروسافت تیمز، خب برو توی گروهی که توی مایکروسافت تیمز درست کردم به فلانی پیام فلانو بده که بره تو بحث. خیلی میشه سناریوی عجیب و غریبی داشته باشه. و قسمت دیسکاوری یا شناسایی هستش. بچه‌هایی که قبلا مانیتور کار کردن فکر میکنن خیلی ساده است. چه باحال، کرییت دیسکاوری رو میزنی مثلا اوپی منیجر، مثل سولار خودش میره شناسایی میکنه و میاد. نه، ببینید زابیکس کار کردن یه ذره سخت‌تره. خب بچه‌ها، من دو حالت داره. شما میتونید هم بگید که اگر ایجنتی نصب شد خودکار بیاد قرار بگیره تو لیست زابیکسی، مثلا اوتو رجستریشن میشه، یا من برم پیدا بکنم بیام توی لیستی قرار بدم. تک تک آیتم ها رو مثلا باید تعریف کنید براش که اگر این اتفاق افتاد، این کاندیشن بود، آی پی شو بیار، فلانشو بیار، کجا قرار بده. یعنی پیکربندی زابیکس تو مرحله اول بسیار زمانبر هست اگر برای اولین بار میخواید در سازمانتون رانندگی بکنید، ولی به مرور خیلی دیتا میشه ازش استفاده کرد. تو قسمت لیتست دیتا، آخرین دیتایی که هست، آیتماتون دریافت کردی رو میتونید اینجا ببینید. مثلا 12 ثانیه پیش از ویندوز سرور 01 این اتفاق افتاده. گراف هایی که وجود داره، مثلا گراف 1 ساعت پیش، گراف 30 دقیقه پیش و چیزهای دیگه. این به این شکل داشبورد مدیریتی. محیط کلی زابیکس پس به این شکل هست. حالا هر کدوم از اینها برای خودشون کلی جزئیات و ریزه‌کاری داره. مثلا من اینجا یوزرم اومدم تعریف کردم، اینجا یک یوزر SQL دارم، دیتابیس ادمنستریتور تعریف کردم، اومدم یوزری تعریف کردم که بتونه با اکتیو دایرکتوریم ارتباط بگیره، یعنی احراز هویت اینا با اکتیو دایرکتوری باشه. اینجا اومدم درست کردم براش. میتونید اینجا در واقع کیو رو ببینید، چیزایی که پروسس نشدن یا نتونسته زابیکس پروسس بکنه رو. خب ببین یه مقداری برای افرادی که با محیطای جنگولک، ببخشید عذرخواهی میکنم از این، واقعا با محیطای جنگولک و خوشگل مشکل اوپی منیجر و سولار وینز و اینا که خیلی روی گرافیک مانور میدن متفاوته. به خاطر همینم است که ما از ابزاری به نام گرافانا کنار زابیکس استفاده میکنیم تا ویژوالایزیشنش رو بهتر بکنیم، ولی از نظر قدرتمندی واقعا زابیکس قدرتمندتره. مثال دارم میگم، یه مثال مقایسه‌ای بگم الان، چون یه مدتی میشه با اوپی منیجر کار نکردم، ولی اوپی منیجر وقتی لایسنس اورجینالش رو بگیرید یک قابلیتی داره به نام 3D دیتا سنتر یا دیتا سنتر 3 بعدی. میتونه 3 بعدی بری تو دیتا سنتر، یعنی یه چیز عجیب و غریبیه. خب این آیتم ها مطمئن باشید تا چند سال دیگه روی زابیکس هم میاد، این رو بهتون قول میدم، و براش نوشته خواهد شد چون خواسته میشه، مقایسه میشه با نرم افزارهای مانیتورینگ دیگه. این کلیاتش بود. من نمیخوام جزئیاتش رو وارد بشم چون راجع به هر کدومش صحبت کنم میتونم در واقع 5-6 دقیقه تایمتون رو بگیرم. فقط خواستم یک اوورویو یا مرور کلی روی کلیات زابیکس داشته باشید. مثلا من میام توی مانیتورینگ وقتی میخوام بدونم اتفاقات بعد سازمان من چی بوده، میام توی پرابلمز، لیست پرابلم ها رو اینجا میبینیم. بذار من ریست کنم که همه رو نشون بده. پرابلم ها رو داره میگه، مثلا ببینم یه جا میگه آقا لینوکس سنت او اس یک ICMP آن اویلیبل 25 دقیقه است که این در دسترس نیست. خب حالا من روی این کلیک بکنم میتونم بگم که به چه کسی اساین بشه، اکنالج میکنم، درجهش چی است و چیزهای دیگه. خب یه مقدار ولی پرستیژ کاری زابیکس یه چیز دیگه است بچه‌ها، واقعیت رو بذار بگم. خب پرستیژ کاریش یه چیز دیگه است، چون هر کسی نمیتونه وارد این قضیه بشه. به قول بدون تعارف، حالا تو بحث آموزش حداقل من میتونم ادعا بکنم که تابوی آموزش زابیکس رو شکستم. یعنی یه دوره‌ای گفتیم که زابیکس ساده بشه، اکثر دوستانی که تدریس کردن بیشتر ترس انداختن با یادگیری زابیکس. ما سعی کردیم تو هر سناریویی که مثلا توی دوره میگیم نتیجهش رو بگیریم. این نتیجه گیری مهمه، سناریو سازی مهمه که تو بدونی خروجی این چیه. من وقتی میام میگم مثلا آی نصیری اینجا من یوزر رولز یا یوزر گروپس اضافه کردم، کاربردش چیه؟ یا طرف میاد فقط میگه اینه. تو باید یه سناریو درست کنی. مثلا من اومدم توی دوره گفتم که یک
گروهی هست به نام دیتابیس ادمنستریتورز، افرادی که با بانک‌های اطلاعاتی سازمانی کار میکنن توی این هستن. حالا میام خب به این گروه یه دسترسی میدم توی پنل زابیکس که اگر وارد شد فقط بانک‌های اطلاعاتی من رو ببینه و اگر هشداری صادر شد فقط برای اعضای این گروه صادر بشه. خب این میشه سناریوش و این سناریو رو اجرا میکنم. اینجوریه که مهمه و زیبایی کار زابیکس هستش. و ایونت کوریلیشن داریم یا ایونت های وابسته. فقط در این حد بدونید که مثلا من وقتی یه شعبه‌ای دارم روترش به مشکل میخوره، توی اون شعبه 10 تا سرور دارم، نباید 10 تا خطا بگیرم از 10 تا سرور مختلف، یه خطا از روتره باید بگیرم و میتونم این رو تعریف کنم توی کوریلیشن. البته ایونت کوریلیشنه، اون یه کوریلیشن دیگه داشتیم الان قاطی کردم این دو تا رو، ولی کوریلیشن یه همچین تعریفی رو داخل زابیکس داریم. و به این شکل تست دیتا هم که آخری و دیسکاوری هم که فعلا چیزی نداریم که اینجا شناسایی کرده که خودکار میتواند شناسایی بکنه. زابیکس دائما در حال پیشرفته، اینش نکته است. یعنی شما زابیکس نسخه 4 و 5 با 6 بخواید مقایسه بکنید، تفاوتایی که اساسی که دارن، اول از نحوه پیکربندی اونقدر عجیب و غریب تغییر نکرده. یعنی کسایی که با زابیکس 2 و 3 هم کار کرده باشن با 4 5 6 هم خوب کار میکنن، ولی خوبش اینه باگا رو بهش زیاد گزارش میدی، خب اینا رو میتونن برطرف بکنن. این از این. خب بریم توی این سمینار و فکر میکنم با محیط زابیکس هم در واقع آشنا شده بود. بچه محیطش چرا حالا بچه‌ها چون خودشون خیلی از زابیکس کار کردن ممکنه سختشون باشه در واقع این حرفی که میزنم سخت کار کردن باشه، ولی واقعیت رو دارم میگم چون ما با نرم افزاری مانیتورینگ دیگه هم کار میکنم، از نظر گرافیک یه مقدار خب نرم افزار دیگه قوی تر کار کردم. این از این. خب اگر سوالی هست فکر میکنم این مدت هم بذاریم برای سوال پرسیدن و دیگه قرار نیستش واقعا یه زابیکس خیلی عجیب و غریب هم داشته باشیم. یه سمینار معرفی و بررسی معایب مزایاست. همین که تا الان این چند نفر آنلاین بودن باید خدا رو شکر کنیم. خب سوال اول میگه آیا امکان مانیتورینگ تجهیزات کنترل صنعتی مثل PLC و فلان و فلان اگر هر دستگاهی SNMP بده، امکان دسترسی از راه دور بده، یعنی چی؟ یعنی API بده، میشه با زابیکس مانیتورش کرد و اگر نشه هم میتوانیم بگیم برایش بنویسند. پیش نیاز یادگیری زابیکس اگر با من یاد گرفتید لینوکس اسنشیالز من کافیه، هرچند که باید یک پیش زمینه شبکه‌ای داشته باشید. اگر با دوره‌های دیگه تا سطح LPK یک حداقل دانش مورد نیاز برای زابیکس هستش. سوال بعدی ببین بلند بچه یه لحظه آیه رکن دینی یه سوال خوبی کرد، بذار من ببینم میتونم بزرگترش کنم. خب اومدم اینجا. آیه رکن دینی سوال خوبی کرد. استاد در زابیکس قابلیت این تجهیزات مثل سویچ پنل اون نرخ رشد در بلند مدت نشه. یه دو تا مفهوم داره، اینا رو هر کسی شاید بهتون نگه. ما وقتی میخوایم بچه یک لحظه این سوال آیه رکن دینی رو خوب توجه بکنید، چون ممکنه توی پیاده سازی های زابیکستون بعد از 1 سال به مشکل دیتابیس بخورید. ما توی بحث ذخیره سازی دیتا توی زابیکس یه مفهوم به نام ترند داریم، یه مفهوم به نام هیستوری. خب ترند و هیستوری دو تا مفهومن. وقتی ما میگیم ترندها ذخیره بشن، ترندها یعنی پیک یک کاری و بالا و پایین یک کارو میگیره. خب اما بذارید اینجوری مثال بزنم، یک اتفاقی 2000 بار روی سرور شما افتاده، این 2000 بار میاد توی زابیکس شما ضبط میشه، دیتابیس شما رو کند میکنه در طولانی مدت. خب و بعد از این مدت مجبورید حذف بکنید. خب ولی ترند میگه از این 2000 تا یک نوع اتفاق بوده، من فقط همون یه دونه رو ذخیره میکنم. برای ترافیک هم همینه، بالا پایین فلان، ولی بازه زمانی داره. شما میتوانید پهنای باند و اینها رو آیه رکن دینی در زابیکس تعریف کنید چند ماه نگهداری شوند و بعد اصطلاحاً پرج بشه، از دیتابیس بره. تفاوت بسیار عمده با PRTG است. من با PRTG کار کردم، فکر میکنم توی در واقع اسلاید توی اون مقایسه گفتیم. تمپلیت داریم، ندیدم دوستان، برای تمپلیت گیتوی افیکسو ندیدم. خب ولی از اون چیزایی هست که میتونید بگید براتون. بازار کار زابیکس تو اروپا بیشتره یا اوپی منیجر؟ بازار کار ببینید اطلاعی ندارم، نمیدانم واقعا آقای گرامی، واقعا
در این حوزه اگر نظر بدم، چون 4 5 تا شرکت، 6 تا شرکت، 10 تا شرکت من کار کردم، خب نمیتونم دقیقاً بگم همه اینا زابیکس بودن، همه اینا اوپن منیجر. باور کن من یه جاهایی رفتم فقط مثلا اسکام مایکروسافت داشتن، خب الان بیام بگم برید سمت مایکروسافت، نه. اون سازمانی که من رفتم کلا مکانیزم یکپارچه مایکروسافت داشتن. منابعش خانم نحاسی اگر اشتباه نکنم، پیش نیازهاش از نظر سخت افزاری، ما اصلا یه قسمتی، یه فکر می‌کنم 2 ساعت راجع به زابیکس اپتیمیزیشن، اسکیلینگ و پرفورمنس تیونینگ داریم که اصلا برآورد می‌کنیم زابیکس میخواد توی سازمانی نصب بشه چه میزان منابع داره. خب الان واقعا نمیتونم بهتون بگم، ولی هم فرمول داره هم برآورد داره. مثلا ما برای حتی ذخیره‌سازی دیتا مثل افرادی که کار استوریج میکنن میایم آیوپس در نظر میگیریم، یه بازه زمانی میگیریم. من دورم به صورت ویدیویی هست، الان داخل سایت هستش. اصلا دورم من کشش تدریس ندارم چون انرژی رو میبینید که 2 ساعت حرف زدم اینجا. من غیر از گرافانا ابزار دیگه بهتر کردن داشبورد، ببینید بهترینش گرافانا هستش، اما خب بهترینش گرافانا، من ابزار دیگه کار نکردم. وقتی میگیم نادری، وقتی میگیم ایجنت داری یعنی خود نرم افزار زابیکس ایجنت رو میریم روی یک سیستم عاملی نصب میکنیم. ایجنت لس یعنی ایجنت ندارد، مثل بعضیا میگیم مثلا لس یعنی نداشتن دیگه، مثلا مخلص یعنی مخ نداره دیگه. خب این چیز در واقع وقتی میگیم ایجنت نداره یعنی من یه چیزی رو میتونم بدون اینکه چیزی روش نصب کرده باشم مانیتور بکنم، SSH بزنم، SNMP بگیرم. بچه راجع به مقایسه من تو اون اسلاید گفتم دیگه، خودتون مقایسه بکنین، من نمیتونم بیام میگم این بهتره اون بهتر. ولی خب به صورت کلی ککتی و چیز یه مقدار پولی هم ماژولای پولی زیاد دارن، زیاد توی زابیکس ماژول پولی کمه. مثلا فقط همون H5 که برای نت فلو هست. من میخوام یک تمپلیت برای تجهیز شبکه بسازم، مراحلش به صورتی که IOD نداشته باشیم. مراحل ساخت تمپلیت خب اینجا که نمیتونم بگم، ولی به صورت کلی شما یه مقدار دانش راجع به جاوا اسکریپت داشته باشید، راجع به API نویسی داشته باشید، راجع به رگولار اکسپرشنز یا عبارات چی فارسی نمیدونم داشته باشید، میتونید خودتون برید با خوندن منوال ها این تمپلیت رو ایجاد بکنید. سخت افزار مورد نیاز زابیکس رو هم جوابش رو الان دادم. بله تو زابیکس های خلوت داریم، ما میتونیم مثلا از بیت بایت بگیم تا تی بی تا گیگ با همه چی میتونیم تعریف کنیم. توی آیتم ها اصلا گزینه وجود داره که برای تعریف کردن اینها. خب دوست دارن آقای صدیقی، دوست دارن زابیکس چیزی محدودیتی نذاشته. من نظر شخصیم رو گفتم برای کسی که مایکروسافتی، ادمینای شرکت کوچیک هم باید لینوکس بلد باشن. اگر لینوکس بلد نیستید سمت زابیکس نیایید بدون تعارف. من تازه وارد دورم با نتورک کلاس خودشون که علاقه به سمت امنیت شبکه برم، نقشه راهتون دادم، نقشه راه امنیتتون گفت. خب شما وقتی میخواید برید سمت امنیت همون نقشه راه شبکه رو برید جلو، بعد به سمت امنیت برید. حالا اینجا مبحث البته مبحث زابیکس است. اوپی منیجر و ابزار PRTG چون تو ایران کرک استفاده میشه بیشتر، خیلی خطرناک است. از این بابت هم من کمتر توصیه میکنم. زابیکس کاملا فری. بین تریگر و ایونت امکان ایجاد API، خب یه چیز اینترنالی اصلا چرا بینشون API ایجاد بکنی؟ خودش ارتباط داره، اصلا فراخوان بزن اینو به اون واسه. بچه یه ذره مهربونتر سوال کنید، خیلی سریع دارید سوال میکنید. خب پهنابنده بله لحظه ای هم میتونید. شما میتونید در واقع از 1 ثانیه تا چند دقیقه اینترول آپدیت کردن در واقع آیتم هاتون رو تعریف کنید که خودش یک سری برآوردها داره که اگر اشتباه یک اینترولی رو بدید ممکنه خیلی لود بندازه. بله آیه تلاچی کاملا میشه. بچه دیگه راجع به امنیت، خب من تخصص اصلیم کلا سایبر سکیوریتی و پنتریشن تستینگه، ولی خب بر حسب علاقه و اینکه تمام اینها رو پشت سر گذاشتم زابیکس رو دارم خدمتتون هستم. حالا ان شاءالله تو سمینارهای امنیت اگر برگزار بشه خوشحال میشم راجع به این مباحث صحبت کنم. مقدار ترافیک رو به بالا نمیدونم اون تعریفش چی هستش اصلا.
دوستان سوالاتتون رو اگر اینجا نتونستیم، چون من در واقع 20 دقیقه دیگه در خدمتتون هستم، خیلی هم سوال هستش و ماشاءالله بهتون که واقعا تا این لحظه آنلاین بودید و 20 دقیقه دیگه در خدمتتون هستم. سوالاتتون رو تو گروه تلگرام فالنیک بپرسید، دوستان اونجا پاسخ میدن، حالا متخصصین هستن اونجا پاسخ میدن و خیلی دقیق‌تر پاسختون رو بگیرید. راجع به مانیتورینگ یک اینترفیس های نادلی من نگفتم چون انقدر مباحث بود. راجع به مانیتورینگ کلی یک اینترفیس گفتم ولی حالا ریزش رو نمیدونم منظورتون چی هستش. خب ببینیم داخل دوره هست. ما باید بیام تو لایوتون سوال بپرسیم. توی تلگرام باید بپرسید. الان دوستان حالا بعد از اینکه چطور گروه تلگرامو گذاشتم میتاپ. بله آقای موسوینی اصلا امکان بکاپ گیرو شما میتونید به زابیکس بگید طی وهله‌های زمانی خاصی بره از یه دیتابیسی بکاپ بگیره و گزارش این رو بیاد بده که وضعیت بکاپ چجوری بود براتون برگردونه. آقای میرزایی نصب و راه اندازی چی رو داریم؟ آقای حیدری اگر زابیکس رو درست بر اساس استاندارد و تر و تمیز نصب بکنید من خطایی ندیدم رو دیتابیس ها. خب حالا باید ببینید چه روزیه. من تا حالا باور کنید بیشتر از 100 بار الان زابیکس نصب کردم خطای دیتابیسی نگفتم. بچه به خدا سوالات فنی خیلی ریز رو الان نمیتونم جواب بدم. الان مثلا بگیم چرا یه همچین اتفاق افتاده رو من الان نمیتونم. حق برید واقعا تا جایی که بتونم میگم ولی اینجا فکر نمیکنم جاش بشه. محدودیت اینترفیس نداریم در زابیکس. نه آی نداریم. آی کریمی قشنگ یکی از اصلا چیزایی که در رودمپ های دیوآپس دارید زابیکس هست. زابیکس و در ادامهش پرومتوس. آی پناهی میتونه بره صبح نون بگیره؟ بله میتونه. SMS میفرستید برای اسنپ فود و درخواست نون رو میدید و نون هم میگیره زابیکس میاره براتون. اینتگریشن اسنپ فود باید براش بنویسید. لطف دارید آقای رکن دینی. آی زاره به دردم خوردون فایلایی که برام فرستاده بودی. ممنون. خب دیگه میشه پورت های سویچ رو دید؟ بله چرا نشه. اصلا برای همینه که پورت ببینید شما. اینترفیس تک تک رو فقط بعضی اوقات ممکنه نداشته باشه. باید تمپلیت درست اون سویچ رو پیدا بکنید. اگه تمپلیت نادرست پیدا بکنید جواب نمیده. من کلا آدمی هستم که دوست دارم ایدئال فکر کنم. دوره زابیکسی که الان رو سایت توسینسو هستش و من هم به عنوان یکی از در واقع مدیر مجموعه توسینسو هستم حداقل 6 ماه روش زمان گذاشته شده. یعنی انقدر آزمون و خطا گرفته شده روش تا کامل ترین باشه. اگر دوست داشتید واقعا منبع کاملی باشه میتونید از اون استفاده بکنید چون تمام دورهای دنیا تحلیل شده. ممکنه زابیکس پولی بشه؟ بله چرا نشه. مگه اسپلانک سیسکو نخریدش و پولی شد؟ هر احتمال. مگه مای اسکیول پولی نشد؟ خب ولی معمولا این وسط آی رضایی من میبینید که انرژی میره تو سمینارات. سعی میکنم سالی یه بار یه سمینار داشته باشیم. دوره الان 70 قسمت هست آیه ناظمی. 70 قسمت هست و 30 قسمت هم قبل از عید اضافه میشه بشه. آی محمدی انشالله اگر عمری باقی باشه حمایت باشه حتما. بله زابیکس میتواند تقریبا هر فایروالی رو مانیتور بکنه. از پی اف سنس گرفته، فورتیگیت گرفته، جونیپر گرفته میتواند. اینایی که معروف هستن رو میتونه. من تا حالا تو ایران راه اندازی نکردم چون ایران کلا پروژه هایی که هستش و مشاوره هستش بیشتر پاکت مانیه، پول تو جیبیه محسوب میشه و زیاد تمایلی تو ایران کار کردنش نداره. لطف دارید سعی کردیم دوره بگیم که از دیدنش لذت ببرید نه فقط دوره باشه.
سرورهای اچ پی. آقای کاظمی سوال خوبی بردم. یکی از چیزایی که شما برای مانیتورینگ سرور اچ پی باید کانفیگ بکنید آی پی ام آی هست. من توی دورم متأسفانه چون سرور اچ پی نداشتم کانفیگ آی پی ام آی نداشتم، ولی موقع کانفیگ کردن زابیکس شما میتونید توی ایجنتاش بیاد آی پی ام آی تعریف کنید و خیلی زیبا میتونه براتون سرورهاتون رو هم مانیتور بکنه. دوت داری نداره. نقشه سازمان نیستش، ولی طبیعتا باید خود ادمین طراحی بکنه. من به این نتیجه رسیدم که خود طراحی نقشه زابیکس میتونه یک پروسه پولساز باشه برای خیلی از سازمان‌ها، چون واقعا پیچیده میتونه باشه. شب همگی به خیر دوستانی که دارن میرن. من یه 10 دقیقه دیگه هم هستم، باز سوالی بود در خدمتتون هستم، گپ و گفتو که کاملش بکنیم. انرژی چطور بود بچه‌ها؟ دیگه من ببخشید تون صدام اگر بعضی اوقات میرفت 2 ساعت و نیمه و سنگینه. خلاصه واقعا آدمی هستم که لطف دارید، لطف. خدا رو شکر که راضی بودید، چون واقعا سعی میکنم سنگ تمام بذارم. یک باره اتفاقاتی افتاد، نه دوست دارم کسی رو معطل بکنم، ولی واقعا همه چیز یه دفعه رفت رو هوا. دوست داشتم تمام سناریوی زابیکس رو کنار هم بذارم. الان دوره 50% تخفیف داره، جشنواره 50% هستش. لطف شماست. بهترین منبعی که میتونید تمپلیت پیدا کنید خود اینتگریشن زابیکس هست. توجه کنید اون چیزی که تو اینتگریشن زابیکس میاد بچا تایید شده است، یعنی تست شده است. خب و میگه تو چه نسخه‌ای جواب میده. ممکنه نسخه بالا پایین جواب نده، اینو حواستون باشه. بله میتوانید چند سرور زابیکس داشته باشید، مشکلی نداره، ولی باید ببینید که چه نوع طراحی میتونه داشته باشه. اگر دقت کنید اون ساختار دیستریبیوتد مانیتورینگ گفتم میتونید جدا نصب بکنید، حتی چند تا زابیکس داشته باشید، حتی زابیکس رو به صورت اچ ای یا فالت تالرنس با هم نصب بکنید. آیه برداراک یا برداراک گفتید استاد دوره زابیکس شما فکر کنید چقدر از لحاظ محتوا کامل است؟ اگر دوره زابیکسی کاملتر از دوره زابیکس من در دنیا به هر زبانی پیدا کردید، دوره من برای شما رایگان هست. یا کاری نمی کنم یا طوری انجامش میدم که کسی در دنیا نتونه. ببخشید این رو پای غرورم نذارید، چون واقعا میدونم چه کاری انجام دادم و چقدر روش زحمت کشیدم. من مدت هاست اصلا با ایران زیاد کار نمی کنم که بتونم اصفهان شرکت آیتی خوب بپرسم. عذرخواهی میکنم. انرژی از کجا به دست میارم؟ من ماهیگیری میرم، طبیعت گردی میرم، انرژیم بالاست همیشه. بهترین نسخه زابیکس الان کدوم برای استفاده از های ریسی؟ طبیعتاً 6 LTS تا سال 2025. یعنی تا 2 سال دیگه همچنان بهترین نسخه‌ای که من حداقل ترجیح میدم 6 LTS هست. من گیتابمو را بندازم، حالا تو صفحه اعلام میکنم. سورپرایز امشب چی بود؟ خب سورپرایز امشب 4 تا 3 تا فایلی بود که برای زابیکس گذاشتم و میتونید دانلود بکنید. تمپلیت ها رو جای دنیا نداره. ارادت. آیه کاظمی هر چیزی که توی دوره نیست اضافه خواهد شد. تو برنامه هستش دیستریبیوتد اینستالیشن زابیکس رو هم بگم. خطا الان نمیتونم بگم آیه قالیچی. قطعاً اصلا دوره برای اسکیل های بزرگه. بچه یه چیز جالب بگم، من از وقتی این دوره رو گفتم از دیتا سنتر های اسنپ، موبین نت، چند تا دیتا سنتر خیلی بزرگ و یه دیتا سنتر بین‌المللی ازم تشکر شد بابت این دوره زابیکس. و این دوره برای ایران تدریس نشده، یعنی واقعا یه دوره بین‌المللی هستش که به زودی زبان انگلیسیش رو هم می‌بینید. به خاطر همین فوق‌العاده کامل و نتیجه گرا بوده. لینکش هست، اگر نبود حالا پیام بدید، باز من در خدمتتون هستم. دوره لینوکس اسنشیالز خودم رو یاد بگیرید. البته یه دید شبکه‌ای باید داشته باشید بچه‌ها. من نمیتونم بگم شبکه بلد نباشید سریع بیاید تو زابیکس. سرور مجازی کلاود چی پیشنهاد میدید؟ آمازون وب سرویسز، آژور. ایرانیت نمیدونم چی، ابر چی بود، آروان. سمینار به امید خدا. خب اختلال در اینترنت فعلا. من زابیکسمو ببندم.
خب سوال دیگه فکر میکنم اصلا چی شد؟ از من نبود.